3 2 1. خب آقای شرافتی شهریار چطوری؟ خوبم عزیزم، تو خوبی؟ لانگ تایم شهریار، چی شد چطوری؟ خوبی؟ تعریف کن برامون. واقعا مخلصیم آقا. It's been too long. واقعا چند سال بود؟ 96 آخر ما بود هم دیگه رو دیدیم. ببین من از اون ورش نمیفهمم ولی 2016 آره فکر کنم 4 سال پیش 4 سال پیش میشه. من 2018 برگشتم کانادا. فکر کنم اگه خود 2018 نه دیگه 2017 و 2016 من و تو خیلی با هم بودیم. من اصلا یادمه، من یه سری عکس دارم که اگه بتونم بکشمش بالا، 4 صبح تو آفیس ریحونه. تو 3 تا مانیتور آوردی، چیدی اکسل شیت داریم تا 4 صبح. ملت تا 4 صبح پروداکت لانچ میکنن، ما تا 4 صبح داشتیم بیزنس مدل داشتیم در میآوردیم. و بعد تو با از نوعی که خدای اکسل بودی و مثلا ملت هم 3 تا اسکرین که میذارن به خاطر اینکه 3 تا مانیتور داشته باشن. تو 3 تا اسکرین تو من معمولا دیدم مردم مانیتور بذارن ورتیکالی اسکرول کنن ولی ندیده بودم مانیتور بذارن هوریزونتالی اسکرول کنن. یعنی تو بیشتر اکسل شیت داشتی که اسکرول افقی تو استفاده کنی رو اکسل. هیچی تا با اعشار تا هم از نبودی که مثلا بیزنس مدل در سال 2022 مثلا هزینه درآمد ما با اعشار. من همیشه اون اعشارا همیشه تو واقع بود. چه جوری مثلا اینا رو آدم خواهد دقیق داره اصلا گرد کن بره بالا دیگه، اصلا گرد کن به پایین اصلا. ولی آره از اون موقع من و تو با هم دوست شدیم و هی خیلی میرفتیم میومدیم و مجبورم بودیم تو ساعتهای خیلی عجیب غریب با هم کار بکنیم. و بعدش دیگه یادم نیست چی شد دیگه بعدش. من الان بهت بگم، حالا بعدش بهت میگم، ولی الان این خاطره رو گفتی یادم اون روز به من و تو بابک گفتن که باید بی پی بزنیم برای ریحون. بعد من گفتم که خب چیکار بکنیم؟ بهمونم یادم گفتن که باید تا فردا برسونید، باید، چون اینوستر داشت میومد پس ورش بکنم. بعد من گفتم میرم خونه مانیتور میدونم میرم ریحون. قشنگ یادمه یه پراید گرفتم از اسنپ، پراید سفیدی هم بود. رفتم خونه با ذوق 3 تا مانیتور زدم زیر بغلم، ریختیم تو ماشین اومدیم دفتر شما. قشنگ یادمه ساعت 2-3 صبح بود که تو یه چرت خوابیدی، منو بابک زدیم. بعد تا 5 بود، بعد تو بیدار شدی، بابک تیک اوور کرد، من یه چرت زدم تا 7 صبح، تو بابک بودی. 7-8 که بیدار شدم بچه‌تون اومدن و گرخیده بودن که چرا اینا دفتر اینا نخوابیدن و یک عالمم ردبول و پیتزای مامانمون مثل کوه جمع شده بود. واقعا یادش بعد جالب بود این همه خودمون رو میکشتیم که سر تایم برسه. بعد مثلا 5 ساعت پشت در دفتر میتینگ بعد وای میسادیم تا نوبت ما بشه. اینجوریه که ما یه قرار بود 5 ساعت وقت داشته باشیم که اینا رو درست کنیم که خب ما دیگه تا صبح بیدار نمیمونیم دیگه، همین الان اینا رو میشستیم درست میکردیم. حالا من چه بگم سهیل جان، اینا رو من از سمت مدیریت سرمایه یه جوری میدیدم و هم این ور رو درک میکردم هم اون ور. الان که حالا اومدم این ور میز توی به خودم نمیگم کارآفرین 100%، ولی در صنعت کارآفرینی دارم کار میکنم، میتونم بگم که خیلی عمیق‌تر درک میکنم اون درد رو. من اون موقع میگفتم حالا بابا یه 2 ساعت تأخیر دیگه، حالا اتفاق میفته اشکال نداره. ولی الان 2 ساعت رو من کاملا میفهمم که آقا 2 ساعت خواب بود. میتونستم 2 ساعت بیشتر بخوابم، 3 ساعت بیشتر نخوابیدم، دیشب میشد 5 ساعت خواب. یا اینکه میتونستم بزنس مدل رو دقیق‌تر بکنم. الان قراره من رو این تعهد بدم برای 2 سال چجوری میخوام اینو من درست بکنم. یه شب جمعش کردیم و خیلی جالب 5 سال گذشته من هر آنچه که اونور نمیفهمیدم یا کمتر درک میکردم اینور کاملا دارم لمس میکنم. آره خیلی هم نکته خوب و مهمیه درک بکنم شما رو. خیلی و الان وقتی که مثلا بچه که تو اینوستمنت میشناسن بهم میگن آقا کارآفرین اینجوریه استارتاپ اینجوری، میگم آقا نمیفهمی، درک نمیکنی داستانو. کلا یه موضوع دیگه است. ببین کلا من فکر نکنم ما به معنای ببین یه اتفاقی که تو ایران افتاده، یعنی از این داستان‌های استارتاپ و این داستان‌ها، ما یه ورژنی رو تو سیلیکون ولی دیدیم و تو اینترنت خوندیم و این تیوی شو و فیلم‌ها رو دیدیم. خب و مسلماً هم حتی همون هم هست، نمیخوام بگم همونه، ولی یه اکسپکتیشن هایی برای آدم ست شده دیگه و تو داری همونا رو اونجا پیاده بکنی، در صورتی که مثلا نوع جنس اینوستورای ایرانی، حتی همون سراواش هم که من تو تجربه کار کردن باش داشتیم، از جنس مثلا فاوندرایی که مثلا خودشون کمپانی خودشون رو زدن حالا با پول خودشون اومدن روی استارتاپ های دیگه دارن اینوست میکنن نیست. اون جنس نیست. جنس اونم همون شرکتیه، همون که آقا یه پولی هست ما این پول رو اینوست میکنیم. اصلا من خیلی کار ندارم. من اتفاقا فکر کنم اگه سراوا
این حالت رو نگر می‌داشت، یعنی میگفتش که من اینوستور سنتی ام، این جوا رو نمیداد که منم فاوندر رو میفهمم و بیاین با هم دیگه صحبت کنیم راجع به بیزنس مدل و اینا. شاید به مراتب خیلی بهتر بود، چون ما سختی‌های دو طرف رو دیدیم بدون منهای خوبی‌های دو طرف. اول از همه بیا یه معرفی ریز بزنیم از اینکه شهریار و سهیل چجوری هم دیگه رو میشناسن و اصلا چه ربطی به سراوا داره و بعد چه ربطی به دکتر پیدا میکنه. من شهریار رو از زمانی که شهریار جزئی از بچهای سراوا بود به عنوان بیزنس آنالیست اگه اشتباه نکنم، حالا شاید تایتل عجیب غریب دیگه هم داشتین، چی بودین؟ من وقتی که اومدم اینوستمنت سینیر انالیست اومدم، تا آخرش رسیدم به اسوسییت دایرکتور اینوستمنت که بخوام فارسیشو بگیم کارشناس ارشد اومدم اولش، آخرش رسیدم به مدیر ارشد سرمایه‌گذاری سراوا. و الان که من و شهریار با هم داریم صحبت میکنیم، شهریار مدیر عامل دکتر یا همون دکتر فکر میکنم هستین، نه یکی دو تا. آفرین. آره بتی بنابراین you like it so much you gotta say it twice. آره آفرین. حالا میخواستم ببینم که این داستان چی شد. من تا چند وقت پیش من تو داشتیم تو سراوا، تو جزء چیز بودی، جزء تیم سراوا بودی، الان دارم باهات به عنوان مدیر عامل دکتر صحبت میکنم. این ترانزیشن تقریبا میشه کچاپ بین من و تو از زمانی که آخرین بار با هم صحبت کردیم تا به الان. اتفاقا خیلی دوست دارم به منم مثلا همه یه آپدیت بدی که چی شد از اونجا، از اون ور بازی به این ور بازی. ببین من یه پله میرم عقب‌تر با اجازه که توضیح بدم مثلا اهداف اصلی من از این که برگشتم به ایران چی بود و چرا به این نقطه رسیدم. من مهندسی هوافضا خوندم توی انگلستان و هرچند که با اعداد و ارقام خیلی خوبم و لذت میبرم و حال میکنم مثلا کلا از تحلیل و فورکست و همه اینها، به دلایل خانواده من مهندسی خوندم. همونجوری که میدونی خانواده ایرانی یا مهندسی یا دکتر یا وکیل. دکترت کردن با این حساب. ما داریم همه رو یه دور میزنیم فعلا. چون تو سراوا هم همین واسه بودم، همینجوری نیمچه وکیل کوچولو بودم برای خودم که با ترم شده همه سر و کله می‌ذاریم با هم دیگه واسه چه اینا. من وقتی مهندسیمو خوندم به خانواده گفتم می‌خوام برم توی سرمایه‌گذاری و تو بورس و اینا. بهم گفتن که مهندسی رو بخون، بعد برو هر کاری می‌خوای برای چند سال بکن، بعد که فهمیدی مهندسی کار خوبیه برگرد مثل پسر خوب مهندس بشه. گفتم باشه. ما مهندسی رو خوندیم و رفتیم توی HSBC Investment Bank تو دیپارتمان Global Banking and Markets شروع کردم کار کردن از یک گریجویت آنالیست. اونجا کار کردم چند سال و اینا، بعد دیدم که من فقط یه عددم توی سیستم خیلی بزرگ که دارم فقط یه کار روتین رو انجام میدم. آره شاید کارم سخت باشه، حجم کارم زیاد باشه و دارم کاری میکنم که آخرش ارزش آفرینی میشه توی یک پروسه‌ای برای یک کسی، ولی از نظر جامعه من ارزش آفرینی تو جامعه نکردم. شخصا من یه تیکه خیلی بزرگتر بودم و مستقیما اونی که من دوست داشتم اجرا نمیشد. من فقط دستور میگرفتم بله قربان چشم. گفتم که آقا به قول معروف میگن که big pond small fish small fish big pond، نه وقتی میگن big pond small fish small pond big fish. یه ذره ساعت 10 شب اینجا الان روزی کم خوابم، یه ذره انگلیسی هم کلا ما دیگه داره اونم رها میکنیم یواش یواش. گفتم بیام ایران، دوست داشتم که ایرانو بشناسم، فکافانون آشنا بشم، چون من 10 سالم بود از ایران رفتم و گفتم که بیام با فرنگ آشنا بشم و این به خاطر این بودش که وقتی برجام داشت امضا میشد یه صندوقی اومد دنبال من گفت می‌خوایم بریم ایران توی بورس. گفتم باش. اومدیم تو بورس ایران. تو سال 95 دیدم که زیاد ارزش آفرینی نکردم تو بورس. مثلا من ذهنیتم این بود که میام الان به شرکت‌های بورسی ایران ما تزریق سرمایه می‌کنیم، کمک می‌کنیم رشد بکنن، حمایت می‌کنیم که برنامه جدید بین‌المللی برگزار بکنن و بتونن مثلا تجربه بهتری برای کانسیومر بیارن. و دیدم که نه، ما داریم فقط می‌خریم می‌فروشیم. یه جورایی اونی که انتظار داشتم نشد. برای همین جدا شدم و مراجعه شدم به تیم سراوا با دیدگاه این که من دارم خلق ارزش میکنم در یک جامعه‌ای در سمت اینوستمنت. هم کاری که بلدمو انجام میدم، هم دارم کمک میکنم. من نزدیک فکر کنم 2 سال بود اونجا بودم که همون 1 سال اول خوردهش بیشتر با خود در تماس بودم و با هم کار میکردیم. من بعد از اینکه 2 سال اونجا بودم دیدم که خب من دارم به کارآفرینا کمک میکنم، ولی من لذت میبرم وقتی میام با خود کارآفرین کنارش وای میسم کمک میکنم بیزینس تغییر بکنه. وقتی مثلا من اومدم پیش تو اون شب تو ریحون اون همه موندیم،
بال میزد روحم، لذت میبردم. ما امشب یه کاری کردیم که الان سرمایه تزریق میشه، بچه‌ها نفس میکشن، مارکتینگ کمپین میرن، رستوران جذب میشه، مشتری حالش خوب میشه، لذت میبردم. اینکه توی دفترم نشستم پشت گوگل میکردم ترندهای چه میدونم just eat، ترندهای takeaway.com، ترندهای فود پاندا، اوکی جالب بود، ولی انجوی نمیکردم. I didn't feel fulfilled به قول معروف. برای همین گفتم خب وقتشه که من برم یه ذره درگیرتر بشم، که حالا هم تو سراوای مکالمه‌ای داشتم که بگم خب آقا میتونیم من ذره درگیرتر اپریشن بشم، از نظر اجرایی اکزیکیوشن بکنم. همون کاری که بابک میکرد واقعا من لذت می‌بردم از کاری که بابک رو ندا می‌کردن اونجا و واقعا درگیر کارا می‌شدن، کمک می‌کردن، کنار کارآفرین وای می‌سادن. من گفتم دوست دارم اون کارو انجام بدم، تجربه کنم. منطقه نمیگم خوب خواهم بود، ولی I want the chance to try it and see how it is. توی سراوا نتونستم به موقعیت خوبی برسم که بتونم بگم اون اکسپریانسی که دنبالش بودم رو بگیرم. و چیزی که بود سهیل، من اینجوری بودم با خودم وقتی اومدم ایران، نزدیک 25 سالم بود اومدم ایران اون موقع اولش. تو سنت هم خیلی بالا نیست برخلاف ظاهرت. یعنی بذار من این پاتکی که همه ما خورده بودیم و اول اینجا رو کنم. تو الان چند سالته؟ آره تو مثلا تو وقتی اومدیم من اصلا یه احترام خاصی میذاشتم، فکر می‌کردم مثلا 10 سال من بزرگتره، مثلا خیلی بعد حتی اصلا من کوچیک‌ترم بودی. تو الان چند سالته متولد؟ من 66 ام، اسفند 66 ام. من الان میگی 67، مثلا میگم 60، میگم نه آخه 66 ام. نه 69. تو 69 خیلی اصلا بهت نمیاد. میدونی یعنی مثلا من فکرم تو 10 سال من بزرگتری مثلا. ما اراده خدمت شما علوی. خب میگفتی اتفاقا خیلی داستان تو الان دارم میشم جالبه. گفتم که من 25 سالمه، من تا 35 سالگی میتونم اشتباه بکنم و برگردم به خونه خانواده و از صفر دوباره شروع کنم. به قول معروف من یه معلم بیزینس داشتم تو مدرسه قبل دانشگاه، به ما میگفت شما همیشه یک تخت خواب، یک مبل تو خونه مادر پدرتون دارید و خیلی خوششانسین برای این. برای همین تا قبل از اینکه دیر نشده زن و بچه ندارید، زندگی تشکیل ندادید، هی برین ریسکای بزرگ بردارین، تست کنید و ببینین چی میشه. منم گفتم آقا من که در سن 21 سالگی استخدام HSBC شدم و درآمد خوبی داشتم و زندگی خوبی رو تجربه کردم تو لندن برای خودم. حالا به جای اینکه توی این نقطه امن بمونم، لاکچری بازی، رفاه، همه چی ردیف، مسافرت و گفتم بذار برم رشد رو یاد بگیرم، بذار برم یه جای درد بکشم، به جاش شکسته بشم، خورد بشم ولی ساخته بشم دوباره. به خاطر اینکه واقعا زندگی از نظر من سوال خیلی کوتاهه که بخوایم فقط روتین بشیم یه بله قربان یه کراواتی توی سیستم بزرگی. برای من گفتم میام ایران، هم فرهنگ خودم رو میشناسم، هم خانواده و فک و فامیلم رو میشناسم، همه تجربه بین‌المللی خوبی میشه برام و به خاطر همین اومدم ایران و اون ریسک رو برداشتم و برام مهم بود که بتونم تجربه کنم و رشد کنم. من تا جایی که میتونستم تو سراوا رشد کردم، ولی ادامه رشدی که برام چیده شده بود خوب بودا و من واقعا ریسپکت میکنم به مدیرایی که باشون کار میکردم، با خود سعید، با خود علی که الان مدیر عامل سراوا هست، خیلی حمایتم کردن و خیلی کمکم کردن. ولی کن آنچه که به من اون لذت و چی میگم بهش فولفیلمنت رو نمیخوام آره به فارسی حالا فولفیلمنت میفهمم بچه‌ها، همون فولفیلمنت، همون آره فولفیلمنت، آره همون آره فولفیلمنت رو بخوام بگیرم، دیدم میخوام درگیر اجرا بشم. برای همین تصمیم گرفتم که سویچ کنم و درگیر اجرا بشم واقعا چه بخوام. ببین البته من و این بودش من باهات کاملا موافقم. یعنی من یه چیزی بگم، ما این توپایی که هر از گاهی پرت میکنیم سمت سراوا، یکی از دلیلش اینه که خیلی اتفاقا خفنن. یعنی یه دلیلی که مثلا البته علل خصوص فقط سعید رحمانی و حالا یه چند نفر دیگه، کلا 6 و 8 که خیلی داشت سراوا. یعنی من فکر کنم نصف بدبختی‌های سعید رحمانی به خاطر آدمای 6 و 8 تو سراوا بود. خیلی داشتن ولی 6 و 8 یعنی چی؟ چک و چول چه میدونم مثلا، یعنی 6 آره 6 و 8 یعنی مثلا خیلی کارشون درست نبود به این منظور. خیلی آدم خیلی
سراوا خیلی آدم پاچه خار زیاد داشت، میدونی، یعنی کالچری که سراوا درست کرده بود دو تا اشتباه خیلی مهم سراوا داشت. یکی که آدمای توش خیلی پاچه خارطور بودن، یعنی دستور گرفته بودن از بالا که کارا رو آقا سعید رحمانی اینو گفته، یعنی دیگه هیچ لاجیک و منطق و عقلی اصلا خود یارو انگار مثلا داری با ربات صحبت میکنه، اینجوری که آقا خب مثلا آقای سعید رحمانی گفته نظر تو چیه، تو فکر می‌کنی این کار، نه آقا من دیگه یعنی فقط اومده بودن که یه پولی بکنن و یه حقوقی بگیرن و یه اسم سراوای روشون باشه. این شماره 1 2 اصلا معلوم بود که حرفی که دارم میزنم بهت با پلنی که قراره اجرا بشه یکی نیست. یعنی مثلا معلومه انگار اومدن با تو یه جوری تو رو راضی بکنن، ولی در پشت، یعنی همیشه پشت داستان بود، همیشه پشت پرده وجود داشت. یعنی بعد مثلا نه که با هم صحبت می‌کردیم، مثلا من تو رو میشناختم، اون رو میشناختم، اینو میشناختم، برام مثلا میفهمیدم چه صحبتایی داره میشه، ولی این سیگنالای میکسی که از همه میگرفتی میفهمی که بازی یه چیز دیگه است، ولی همه اومدن دارن به تو یه چیز دیگه میگن. در مجموع خیلی شرکت اینوستمنت خفنی بود، ولی فکر نکنم تیکایی که داریم به سراوا میندازیم ربطی به خود سراوا داشته باشه، به همون کالچر ایرانی میخوره که توی شرکت داشت خودشون نشون میداد. حالا کالچر ایرانی رو دیگه تو بگیر توی شرکت مثلا اینوستمنتی دیگه، الان این زخم کاری رو داریم میبینیم دیگه، اینا مثلا به هر حال چیزن دیگه، هولدینگ دیگه این کسافتکاری‌ها رو ببین. حالا مثلا ما تو اون لول خب مسلما نبود، ولی به هر حال از این داستانا هست همیشه. و من فکر میکنم ملت خیلی کسایی که تو سراوا رفته بودن فکر میکردن اوه چه جای خفنی دیگه، میدونی دیگه یه مقدار خوشو گم کرده بودن. اینجوری میتونم جمله بندی بکنم به نظر. بذار اینجوری بهت بگم، شرکتی بود سراوا که در سال 95 اون رویایی بودش که همه فکر میکردن مساویه با سیلیکون ولی، فکر میکردن که تو سراوا کار کردن الان تو خفن ترینی، تو داری روی آب راه میری، به قول معروف انقدر خفنی. و خیلی این حس این بودش که 100% همه باید بریم سراوا، همه سراوا کار کنیم. چون من یادمه من تیم اینوستمنت می‌خواستم چند تا نیرو استخدام بکنم، طیف آدم‌هایی که میمدن جلوی من با سی وی اصلا کلا یه آدمایی بودن که میگفتم حاجی 3 سال فقط کار کردی تو عمرت، منم نمیگم منم خفنم، منم حالا 7 سال کار کردم، ولی بازم ایزی تیک ایت ایزی، یه ذره چیل اوت کن، انقدر اگریسیو نشو، مثلا بگو you're the next best thing after sliced bread calm down. و متاسفانه اینو من برمیگردم میگم که همونی که گفتی، فرهنگ لوکال میکس شد با یه چیزی که سعید داشت سعی می‌کرد درست بکنه. من واقعا چه بخوای بعد از این همه سالها خودم هنوز در جایی نمیدونم که بتونم قضاوت کنم سعیدشون. هنوز به قول معروف میگن 1 کیلومتر توی کفشای طرف راه برو، یه مثلا انگلیسیه، قبل از اینکه قضاوتش بکنی. نمیتونم قضاوتش کنم، ولی میدونم چیزهایی بود که خوب بود، چیزهایی بود که میتونست خیلی بهتر بره. مثلا همین الان که میگی مثلا تو با چند نفر حرف می‌زدی حس می‌کردی یه چیزی پشت پرده است. منم از وقتی که از همون 97 اینا اومدم این ور سمت کارآفرین کاملا دو طرفو حس کردم، ولی هنوز چون یه پام اونور میزه، همین امروزم تو اینوستمنت هنوز درگیرم تا یه حدایی، کاملا میفهمم که اینور منظور چی بوده، چه جوری انتقاد شده اینور. و بعد از این همه سالا میتونم فقط یه چیز بگم سویل، communication is key. آره واقعا کامیونیکیشن خیلی مهمه که کسی که این رابطه رو کنترل میکنه باید بلد باشه کامیونیکیشن رو. و اگر تو یه چیزی رو تون بگی بعد بگی اشتباه بگی، تو داری با یه آینده کارآفرین بازی میکنی. طرف همه زندگیش وصل به یه جمله‌ای که یه نیروی ارسال شده از سرمایه‌گذار، طرف بگه آره امروز تو دفتر در موردتون زیاد مثبت نبودن، تو کل دنیا طرفو داری تکون میدی. و این قدرت من بخوام بهش بگم یاد نمیدن چجوری باید کامیونیکیت کنی که اشتباه استفاده نشه، اشتباه تاثیر نذاره. خیلی مهمه. آره من خودم الان این ورشم دیگه دارم حس میکنم کاملا. ببین رابطه‌ای که من فکر کنم آخر، یعنی رابطه ما با سراوای رابطه تنفر و عشقه، میدونی، یعنی هم دوستش داشتیم هم بعدمون میومد. love and hate relationship بود و آره یعنی هم دوستش داریم هم بعدمون میاد ازش و تا الان هم همچنان این حس میکسته همچنان وجود داره. ولی در آخرش میگم من فکر کنم میدونی خیلی سرعت بازی کردن معمولا دیدی، مثلا به نظرم سرا از روی اینی که اینا هر کمشون یه استارتاپ به قول تو همینی که گفتی ایندیپندنت ایندیویدوالن،
تبدیل شد به یه پورتفولیو. یعنی به جایی که بگی آقا هر کدوم از اینام آدمن و اینام کارآفرینن و اینام واسه خودشون یه دنیایی دارن و یهو خیلی سریع تبدیل شدی به عدد. ببین خیلی آره تو میتونه تو به هر حال همه چی یه روزی تبدیل میشه به عدد. مثلا همین الان تو شرکت ما هم دیگه من برای من مثلا توی مثلا تعداد آدمامون یکم بیشتر شده، تعداد پروژه‌ها یکم بیشتر شده، دیگه بیشتر دیگه حالا اون کیفیت و کوالیتی دیگه داره تبدیل میشه به اینکه آقا این دلیور شه، اون رسید. یعنی داری چارتا رو فقط بالا پایین می‌کنی، سعی می‌کنی یه بالانس اون وسطش نگه داری. تو سراوا این اتفاق خیلی سریع افتاد. یعنی خیلی سریع فاوندرها تبدیل شدن به یه عددی در پورتفولیو و شبیه یه سکه شدیم که بندازیم بالا، اگه شد اگه نه که هیچی دیگه. به هر حال دیجیکالا و اینا هستن، میدونی. یعنی بیشتر شبیه این بود که بذار بریم ببینیم میشه یا نمیشه. آقا سراوا رو ولش کنیم، الان چیکار داری میکنیم؟ من الان مدیر عامل دکتر شدم، سامانه نوبت‌دهی پزشکی و سلامت در ایران. ولی مدیر عاملش شدی، ولی فاوندراش کیان؟ فاوندراش چجوریان؟ این ترکیبی که تو الان مدیر عامل یه شرکتی هستی که فاوندرش نیستی، اصلا چجوری به وجود اومده؟ سرمایه گذارش کیه؟ شبیه چیه؟ یکم بگو، بعد اگه دوست داشتی میتونیم یکم راجعش صحبت بکنیم. حتما. ببین این شرکت چیزیه که ببخشید یه تیمی، یه شخصی به نام علی سریزدی توی یزد تو سال 94 داشته وبسایت درست میکرده و یه شرکت تولید وبسایت رو طراحی وبسایت داشته کلا. و از اینجا بعد یه سری اتفاقاتی میرسه به این که حس میکنه یک نیازی هست توی بازار برای یک سامانه و اگریگیتور نوبت‌دهی در سلامت. اینو از توی یزد شروع میکنه، رشدش میده یواش یواش. اگه اشتباه نکنم تو سال 96 97 آقای صادقیان که همون مال چیلی بری نتبرک هستن، ایشون میاد خود علی رو مثل این که از حالا یه سری دایره‌های مشترک داشتن توی یزد، مطمئن هستم شما میدونم که خود آقای صادقیان هم یزدی هستن و از اون رد طریق مثل که با هم دیگه آشنا میشن و با هم شروع می‌کنن این مکالمه رو داشتن. و از این راستا چیزی که میشه اینه که آقای صادقیان اینوست میکنه توی دکتر و میره توی پورتفوی خودش و تیمو میاره توی تهران. تیم میاد تهران و بعد یه مدتی صندوق سرمایه‌گذاری لیان یه میشه ماینوریتی استیک هولدر و میاد کنار آقای صادقیان و خود آقای سریزدی وای میسه و تزریق سرمایه میکنه. این مال سال 97 98 اگه اشتباه نکنم، آخر 97 اگه اشتباه نکنم، آره، که این میاد میره جلو. یه سال اینوست میکنم، میرسیم به اوایل کرونا که یه دفعه به خاطر حجم بالای کلان تقاضای سلامت در کل سراسر کشور و نیازهای کادر درمان، مریضان و اتفاقی که میفته اینه که یه دفعه این از این رو به اون رو میشه، فشار میره بالا. هر چه سیستم رشد میکنه خیلی سیستم میاد زیر فشار همزمان و خود فاوندر در این مقطع شروع میکنه حرف زدن با سرمایه‌گذار هیئت مدیرش، میگه ما نیاز داریم به تزریق تیم، نیاز داریم به یه نفر دیگه بیاد اینجا کمکمون بکنه و این مقطعی بودش که دقیقاً همون موقع بود که آقای صادقیان چیلیبری رو بست، نتبرگ و تحویل تحقیقاً داد، اگزیت کرد. آره دقیقاً دادش به نازنین و از اینجا هم اگزیت کردش. از اینجا اگزیت کرد، لیان شد ماجوریتی استیک هولدر با خود فاوندر. در این مقطع دقیقاً برمیگردیم حالا میشه الان هولوش تابستون 99 که توی این فازی بود که دیگه دقیقاً مکالمه یه نفر دیگه هم بیاد حالا کمک بکنه، دوباره بخوایم این تیمو یه جوری دیگه ریستراکچر بکنیم و برامش جلو اتفاقات میفته. البته اینو بگم من اطلاعاتی که در مورد گذشته دارم هیرسی هستش، من خودم چون اونجا نبودم نمیدونم و 100% ورژن های مختلفی تا الان شنیدم، دارم یه چیز جنرال الان دارم بهت میگم. مطمئنم اگر از شخص های مختلف توی این ماجرا بپرسی شاید با یه وریشن های مختلفی بهت بگم داستانو. میرسیم به تابستون 99 که خود ژوبین علاقبند از اسنپ میاد بیرون و میشه مدیر عامل صندوق سرمایه‌گذاری لیان. اینجا وقتی که ژوبین میاد میشه مدیر عامل صندوق سرمایه‌گذاری لیان کپیتال منیجمنت و من تماس میگیره، میگه بیا یه دیو دیلیجنس انجام بده ببین چه جوری کلا بیا با هم یه حرف بزنیم. منم رفتم با هم یه کافی خوردیم، گفت یه شرکت داریم دکتر. بعد منو پرزنت کردن، گفتن نظرت چیه؟ گفتم خیلی خوبه، بازارش خیلی بکره، خیلی پتانسیل داره. الان به خاطر پاندمی کرونا اون شتابی که نیاز داشت صنعت که آنلاین بشه اتفاق افتاده. حالا هرچند که کرونا چیز خوبی نیست و هممون هم تلفات دادیم و
عزیزان نزدیک و دوری رو از دست دادیم توی این یک سال خورده‌ای که کرونا واقعا اینجا بوده، کمک کرد به سری صنایعی که سریعتر آنلاین بشن. یکیشون خود صنعت سلامت ایران بود و دکتر اینجا ژیوین گفتش که دوست داری بری تو کمک کنی؟ گفتم باشه، میرم یه سرکی میزنم کمک میکنم. رفتم تو و اونجا بودش که بعد از یه ماه که من مشاوره میدادم و بررسی میکردم همه اینا، یه مکالمه بین من، خود آقای سریزدی که فاوندر و مدیر عامل اون موقع بود و آقای علاقبان اتفاق افتاد. گفتیم که خب چیکار کنیم چیکار نکنیم و خروجی اون مکالمه این شد که من بیام بشم مدیر عامل و آقای سریزدی بره توی هیئت مدیره و سهامدار بمونه کلا تو شرکت. که حالا بعد از اینکه من اومدم ملحق شدم، بعد یه چند ماه هم خود آقای سریزدی تصمیم گرفت که سهامشو بفروشه و اگزیت بکنه کاملا، که اگزیت کامل کرد و سهامشو فروخت و صندوق سرمایه‌گذاری لیان الان 100% سهامو داره و منم مدیر عامل مجموعه هستم و یه جورایی کوفاوندر توری فکر کنم بشم مدیر عاملم تا حالا فاوندر، چون شرکت ساخته شده ای رو تحویلم دادن. حالا گروث و ریپر و 100% ولی مال لیانه، یعنی 0.5% 1% مال. بله. تو هم هیچی نداری؟ نه، من منطقاً در ساختار پکیج کارآفرین و اینا یه پکیج ایساپ هست، ولی که خب خودت بهتر میدونی دیگه. حالا بیاتون پکیج وست بشه، حالا یه 3-4 سال که وستینگشه و حالا به کی میخوای اگزیت بکنی، میخوای چیکار بکنی. اسلیو توری قضیه ولی تو بیانست، یعنی کمپانی 100% رو دارن لانچ میکنن، براش مدیر عامل گرفتن، هیچی ندن، حتی به مدیر عامل چی، حتی به دایرکتورها 10 نفر 20 نفر اول 30 نفر اول، یه مقداری فرمت همون قدیم ایرانی بازیه، ولی حتما روش خودشون دارن. ایساپ هست ولی خب ایساپ هستش ولی خب آره قبول میفهمم چی میگی، حالا خیلی نمیخوام اینجا بولدش بکنم. ببین چیزی که هست، من توی یه پنلی بودم هفته پیش داشتیم در مورد اینکه چرا کافی پول توی صنعت سلامت تزریق نشده و چرا ویسی ها نمیان تو. من یه حرفی دارم که واقعا ته دلم گیر کرده بود تو این سال‌ها، از وقتی که حالا سراوا بودم بعد جای مختلفی که توی این چند سال بودم. سهیل جسارت میخواد سرمایه‌گذار خطرپذیر باشی. آره واسه همین ریسپکت داره سعید رحمانی. کی تو مارکتی یه کاری کرده که هیچکی جرأتشو نداشت، یعنی هر کی به یکی میگفتن آقا 80% احتمال موافقت دارین، سعید رحمانی یکی از دلایلی که ریسپکت خیلی‌ها رو داره به اصطلاح به خاطر اون انگیزه و انرژی و اون جرأتی که داشتی همچین کاری رو کرده تو مارکتی که هیچکی جرأتشو نداره بکنه و دلال حاضر بره پولشو بذاره خونه بخره، خونش گرون بشه. واسه همین آره کاملا. ببین من دقیقاً اصلا ببین وقتی بحث اینا میشه، من چند بارم گفتم هدف این که ما باختیم همه چی تقصیر سرمایه‌گذار نبود، چیه؟ تمام سوتی‌ها رو ما دادیم، میدونی، یعنی همه اشتباه رو ما دادیم. علل خصوص در داستان سناریوی ریحون، شخص من که خیلی هم بولد راجبش، حالا یه روزی اگه حوصله داشتم، چون نمیخوام خیلی به گذشته اصلا برگردم، راجبش صحبت میکنم. یعنی جایی که من فکر میکردم من باید آدمی باشم که مهربون باشم، این آدما با آدما برمیخوره، من باید برمیشم میگفتم، من باید واقعا شروع میکردم یکم با آدما تیکه مینداختن، میدونی، یعنی یه کاری که از طرف سراوا داشت انجام میشد و اینا، یه جورایی بودم که مثلا آقا دیگه حالا ما هیچی نمیگیم، تو هم دیگه خر بر نداری، یه همچین حالتی بود قضیه. ولی در داستان در رابطه با داستان دکتر و بحث سهام، من اصلا منظورم این نیست که چرا مثلا هولدینگ لیان درست میگم؟ هولدینگ لیان چرا سهام نداده، چرا خصاصت داره به خرج، اصلا منظورم این نیست. و تو چرا مثلا آپشن یا اسنپ یا حتی تیم وی پی تون ندارن. من اینو ریسک برای لیان میبینم که با دادن برای تو که داری حقوقتو میگیری و فوقش شد نشد حقوقتو گرفتی، دوباره میری کار بعدی، یعنی خیلی اون قسمت ترسناکی نیست. اتفاقا ترسش برای لیانه که یه نفر، یعنی اونر نداره، یعنی صاحب نداره. یعنی من اگر اینوستور بودم ترجیح میدادم 30% رو بدم به مدیر عامل، خیالم راحت باشه این شرکت توسط یه سری که دلش داره برای این قضیه میسوزه، وستد اینترست داره تو این پروژه. اصلا بحث مرام نیست که مثلا به تو سهام داره، اتفاقا این کاری که باید برای خودش بکنه. یعنی من میخوام ببین، من خیلی ساده اینو میگم، مثلا خیلی دنبال این حاشیه ماشی هم نیستم. من از ریحون اومدم بیرون، به نظر من ریحون پاشید، چون دیگه سول نداشت. نه که بگم
به من خیلی ربط داشت، صاحب نداشت، کسی دلش نمیسوخت که اینجا باگ داره یا اینجا رو باید فیکس کنیم یا اینجا باید به این سمت بره یا باید این کمپانی اینجوری بشه یا این برندش داره هرت میشه. برای کسی مهم نبود این چیزا. میدونی فقط کسی که زجه داشت میزد من بودم که ای بابا تو توییتر اینو گفتن آقا این کارو باید بکنیم، اینجاش چرا باگ داره، اینجاش باید پیکسل پرفکت باشه. اینا رو فقط تو از فاوندر لول آدم میگیری و کسی که مثلا خب وستد اینترست توی اون قضیه نداره خب کمتر دل میسوزونه. یعنی این بیشتر ریسک لیانه تا تو. ببین من یه چیزی اعتقاد دارم، اونم اینه که تو موقعی میتونی با یه آدم موفق بشی و یه همکاری موفق احتمالاً میشه اینه که تو اینترست ها رو الاین بکنی. alignment of interest. If you win, I win. و دقیقا همین حرف که داریم باید کاملا من موافقم که بذار اینجوری بگم آخر روز بالاخره ما هممون دنبال یه منفعتی هستیم دیگه. حالا نسبت نقد به غیر نقدش فرق میکنه، در مقطع‌های مختلف زندگیمون دنبال داریم چی میگردیم. اگر تو جوش رو نزنی بالاخره یکی پیدا میشه و یا یه آفری بهت میده که برات خیلی میصرفه و بالاخره با یه احترامی و یه سازوکاری خداحافظی میکنی میری، یا اینکه یه جایی انقدر فشار زیاد میشه که میبره میگه آقا من دیگه نمیکشم، من دیگه واقعا سلامتی الان در معرض خطره. اصلا برای مهم نیست برو یکی دیگه حقوق بده. ببین اینقدر راحته و از این کمپانی میام بیرون برو یکی دیگه حقوق، یکی دیگه برو یه مدیر دیگه پیدا کن. اینقدر جواب لیان راحته میشه. الان من یه واقعیت بهت بگم، الان من وقتی که اومدم ایران من همه داراییمو به اشتباه و به غلط و به شاید بگم هیرویک اکت برای خودم بود که I believe in Iran و همه پوندامو فروختم اومدم کردم تومن روی 4000 پوند، 4000 تومان برای هر پوند، روی 8000 تومان برای هر پوند، دوباره پول برگردوندم به پوند چون گفتم اشتباه کردم و الان ما داریم روی پوند 30 خورده حرف میزنیم. برای همین دستمزدم با بدهی‌های دانش آموزی که من دارم بازم مثلا کلا عددی نمیشه برای خودش آخر روز. من میشه دنبال اون تجربه هم و لانگ ترم اینسنتیو، ولی خب خیلی سخته. یعنی دیدگاه به اون به قول معروف light at the end of the tunnel واقعا داره تنگ و تنگتر میشه، اون نور کوچیکتر میشه. ولی این چیزی نیست که بگم رو شهریار دکتر هست، رو همه هست الان تو بازار. کلا توی استارتاپ ها اینوستورها بیشتر شدن ولی اون ریسک پذیریشون خیلی کمتر شده و واقعا اسم میکنم که بازار ساختارش رشد کرده از اونی که من و تو داشتیم تا 97 باش کار میکردیم سویل، ولی سلامتش بکنم برعکس رفته، سالم نیست اصلا از نظر من. یعنی منظورت کلا سکتور سلامت توی ایران یا کلا منظورت سکتور ویسی و استارتاپ داره به نحوه اشتباهی میره جلو از نظر من. خب چه میتونی توضیح بدی؟ من منظورت تو درست نمیفهمم، چه نظر اشتباهی؟ آره ببین مثلا من داشتم با که حرف میزدم دیروز، یارو مثلا خانواده نسلی فلان بیمارستانه، بعد میگفتش که خب شهریار چرا شما وقتی که نوبت رو ثبت میکنه چرا اینا انجام نمیدید پشت سرش؟ پول اصلی اینجاست، سرمایه اینجاست، رفاه مشتری اینجاست. گفتم درست میگی، ما داریم گفتم درست میگی. مثلا گفت که تو یه نفر میری برای ویزیت، خب ویزیت دوم آزمایش، جراحی، پس از جراحی و گفتم درست میگی. امیدوارم اونجا برسیم. ما فعلا داریم توی این مقطع تمرکز میکنیم، تازه صنعت خیلی جوونه. گفت آره همه همکارای شما رقیباتون هم دارن همین کارو میکنن، اشتباه میزنن. منم گفتم خب فرق میکنه، به خاطر اینکه رقیب ها سه سرمایه‌گذار دارن هر کدوم که فقط میگن اوردر باید ماهیانه رشد بکنه 20%. طرف میشینه توی هد مدیره برای خودش میگه من حالیم نیست مشکل چیه، باید 20% رشد بکنه در ماه. همین نقطه اصلا نمیفهمه داره چی رو میگه، نمیفهمه که آیا این KPI که انتخاب کرده مهمه یا نه. و همینجوری کلا همه استارتاپ‌ها دارن میرن جلو. الان تو صنعت سلامت از نظر من همه دارن فقط میجنگن برای نوبت. من هنوز ندیدم به شخص کانسیومر، نه نظر مدیر دکتر، به شخص کانسیومر ندیدم کسی دلش بسوزه برات، کسی بگه آخه رفتی فلان دکتر اوکی، کمک نیاز داری، چی شد میخوای کمک کنم بازم. کسی یو ایکس شکسته است. ولی تو ایران داری میگی، چون من این یو ایکس شکسته رو میدونی که در غربم هست. یعنی الان ببین الان 2 مدل هست. حالا خیلی راجع به یو ایکس به معنای دیجیتال یو ایکس صحبت نمی کنیم، کل اکسپریانس از زمانی که مریض احتیاج داره به دیدن دکتر. من یه توضیح خیلی خلاصه بدم با توجه به اینکه این چند وقتی هم منم یه مقداری با سیستم درمانی کانادا و اینا درگیر بودم و میخوام یه چند تا مشکل بگم. اولا یه چیزی رو بذار من بگم، کلاً
من یه مقداری پرسپکتیوم نسبت به ایران و استارتاپ سین ایران نسبت به بقیه آدما از یه جهاتی فرق میکنه. به خاطر اینکه من از اونها نبودم که خارج بودم اومدم ایران یه کاری کردم بعد دیدم نمیشه بعد برگشتم. من از اونام که هی پینگ پونگیر اومدم ایران یه کاری کردم برگشتم اینجا یه کاری کردم دوباره اومدم ایران یعنی پرسپکتیو من دیدی مثلا همینجوری سنت میره بالاتر خیلی دیپ تر به مسائل نگاه میکنی که سطحی تر به مسائل نگاه نمیکنی. من بابت هر بار رفتن اومدنم خیلی دیپ تر به مسائل نگاه میکنم. یعنی یه بار میگم خب نمیدونم ایران اینترنت نداره، یه بار میگم آقا کشور داغونه، بعد یواش یواش میرسی به مسائل خیلی دیپ. درباره این داستان سلامت و اینا، خب یه مقداری همه جای دنیا دارن شل و پل میزنن راستشو بخوای. یعنی یه مقداری هنوز این قضیه حل نشده ایه. ببین مثلا من باب مثال کانادا، یکی دلیلی که خیلی همه میان کانادا و اینا به خاطر سیستم هلتشه که خب تو اینجا نیاز نداری که هزینه بدی دیگه و برای خیلی هم جالبه آجی. مثلا من واقعا میرم دکتر پول نمیدم، کرکوپرم میریزه، دکتر میاد همه کاراتو میکنه و نگات میکنه و نسخه میپیچه و اینا و میری قشنگ کارات میکنی، فقط یه کارت کشیدی، کارت سلامت رو کشیدی، یعنی هیچ هزینه‌ای نمیده. بماند البته واقعا میخوره به جایی که مثلا دارو و اینا رو باید بیمه و اینا کاور بکنه، ولی خب از اون نظر خیلی خوبه. ولی مشکلی که داره اینه که به خاطر اینکه این سیستم رو دارن و با گاورمنت داره هندل میشه سیستم سلامت، تو مثلا من دیروز نه هفته پیش، نه 4 روز پیش، پای پارتنر من پیچ خورد. رفته بودیم ساحل، سنگای زیر پاش غلطید، زانوش پیچ خورد و ما اینو بردیمش بیمارستان و داشت از درد به خودش میپیچید و دکتر نمیبینه، امرجنسی میگفت 8 ساعت دیگه من میبینمش. یعنی میگفتم خب یه نفر بیاد ایشونو ببینه، اگر مشکلی ما 8 ساعت وای میسیم، ولی یکی همین الان ببینته، شاید پاش واقعا مثلا شاید رگ برید، چه میدونم، شاید یه مشکل عجیب غریبی وجود اومده نیاز به امرجنسی داره. تو یعنی اینجا اگه دماغت بشکنه الان بری بیمارستان، دکتر نمیبینتت مگر اینکه با آمبولانس زنگ زده باشی، آمبولانس ببرتت اونجا توی حالت خیلی اورژانسی باشی. ولی تو همینجوری الان مثلا یه چه میدونم یه نصف دماغت بره، نصف صورتت بره، بری بیمارستان، دکتر نمیبینتت، میگه برو بهت زنگ میزنی. و این مشکل رو داره. یعنی مثلا یکی از مشکل‌ها اینجوریه که آقا خب این سیستمش مثلا اوکی هزینه رو میدی اونو دمت گرم، ولی مثلا من الان عمل کلیه دارم نذار 8 ماه دیگه، میدونی اینجا خیلی صفیه و باید وایسی بهت زنگ بزنن و خیلی هم درست بهت نمیگن. یعنی اینم از این ور مشکلش داره. آمریکا حالا برعکس هزینه‌هاشون بالاست، ولی از پول داشته باشی میتونی بری تو. میدونی اینجا دنبال وسط بازیان. یعنی کانادا اجازه نمیده پول بدی، یعنی میگه من پولم بهم بدی نمیذارم دکتر زود ویزیت بکنی. اینجا هم فقط باید دکتر فامیلی دکترت باید تو رو به یه نفر معرفی بکنه. آمریکا میتونی شخصی باشه ولی دولت پولشو نمیده. این میکس این وسطش یه چیز جذابی در میاد که هنوز بین علما اختلافه که شاید آنفر نباشه اونی که پول داره بتونه زودتر بده، ولی خب به نظر من منطقیه دیگه مثلا چیو میخوای مثلا چیکار باید بکنی دیگه. ایران حالا کلا من اصلا راستش رو بخوای سیستم هلت ایران رو نفهمیدم. خودت باید تلفن رو برم داشتی دکتر پیدا می‌کردی، فامیلی دکترت نبود، ملت واسه خودشون تجویز می‌کردن، دکتر تو هر موقع یه بار میرفتی نشون میدادی. این سیستم اینجا، یعنی میخواستم فقط اول از همه بگم که سیستم هلت با توجه به اینکه شروع کردی گفتی خیلی تو ایران جالب نیست، من راستشو بخوای این ورم خیلی هچل هفت میبینمش همچنان و استارتاپاش هم نسبتاً جدیدن. آره کلا ببین حالا تو خودت بهتر میدونی چون خودت بالاخره گفتی هی میرفتی و میومدی کارهای مختلفی اونور کردی. فاز یک استارتاپ کلا این بودش که بیا یه تجربه آفلاین رو فقط آنلاین بکنی برای بوک کردن اوردر. لزوما سرویس و پروداکت آنلاین نمیشد، فقط ریکوست آنلاین میشد. و الان خیلی از ای هلف‌های دنیا کلا عمدتاً رفتن تو اینکه فقط نوبت حضوری رو آنلاین بکنن. دقیقاً چیزی هم که دکتر شروع شد توی همین هیت دقیقاً سال 94 و همچنان رقیب‌های مختلف هم که اومدن بالا دونه دونه تو این سال‌های اخیر همین بودن. حالا ما رفتیم رو لول بعدی، تماس تلفنی، اعزام کادر درمان و آزمایشگاه به منزل، مشاوره متنی و این حالا تازه از نظر من داره میشه تکنولوژی که میگه اوکی من میتونم دکتر ریمو از راه دور باش ویزیت کنم. مثلا میگم آقا من ریم هنوز یه ذره خلط داره ولی بهتر شده، میتونه دارو تو از راه دور عوض کنه برات، نسخه تو دوباره آنلاین بپیچه. من فکر میکنم که
جایی که ایران تو سال 95 5 الی 10 سال حداقل از رقیب‌های آنلاین بین‌المللیش عقب بود، امروز ما توی سلامت توی ایران شاید 1-2 سال از رقیب‌های بین‌المللی عقب باشیم. توی سرویس‌های فعلیمون یه جاهایی هم فکر کنم یه ذره جلوتریم حتی، یا نزدیک خطیم. و اینکه هرچند اینم شفاف کنم، من فکر می‌کنم که صنعت آنلاین ای هلث توی ایران همون بقول خودت هچل هفته الان و اون ساپورت کلا تا آخرش نیست، ولی کن اگر ما یه دنده عقب بریم به کل صنعت سلامت ایران، اتفاقا فکر میکنم که ساپورت خوبی داره. و اینکه ببین تو توی انگلستان هم همینه، توی کانادا و آمریکا تو نمیتونی همینجوری بگی یا علی بری فوق تخصص ریا رو ببینی، برو تو صف. حتی اگه پول داشته باشی تو لندنش هم بازم یه ماه برو تو صف حتی با پول. و اینکه همینجوری حالا تو میگی 8 ساعت برای پا رفتی اونجا وایسادین چون پای پارتنرت پیچ خورده بود. من یادمه تو HSBC یه مدت انقدر درس خوندم و کار کردم برای اگزم هایی که حالا باید برمی داشتیم توی سر کار و اینا، که من عضله های پشتم لور بکم آب شده بود عضله هام و نمیتونستم راه برم، در حدی که یه روز صبح بیدار شدم و نمیتونستم بلند شم. زنگ زدم به آمبولانس و اومدن دم در واحد گفتن در باید برامون باز کنیم، ما نمیتونیم بیایم تو. و من خودم رو زمین کشوندم با 1000 تا مکافات، بلند شدم در باز کردم و افتادم دوباره. منو با آمبولانس بردم بیمارستان فلان بهمان، پین کیلر بهم تزریق کن، همه اینا، چون خیلی دردم زیاد بود. باورت میشه 6 ساعت منو توی راه رو گذاشتم روی تخت و رفتم. حالا خوشبختانه پین کیلر خواب آور بود، گرفتم خوابیدم برای خودم. 6 ساعت تو یه نفره که داره درد میکشه ولش کردی تنها. خب آقا یه هر از یه رد بگو هر نیم ساعتی آقا داریم فکر میکنیم، آقا داریم پیگیری میکنیم. این سیستم کلا توی خارج از نظر من خیلی بروکنه. برای همینه که NHS یکی از بزرگترین چالش‌های سلامت دنیا از نظر من، که اصلا از نظر هلت سیستم دولتی خیلی پیچیده است. ولی چیزی که من شنیدم اینه که کانادا بهتر از NHS. حالا امیدوارم که همین باشه حالا براتون. ایران پتانسیلش بیشتره ولی کن پول حرف آخر میزنه. جایی که حالا من و شما میتونیم بیمه بگیریم دارومونو کاور کنه، ویزیتمونو کاور کنه، حس نمی‌کنم همچین کاور شفاف و سالمی هنوز تو ایران از نظر بیمه به وجود اومده. هنوز جا داره که بیمه تو ایران جا بیفته برای سلامت حداقل. آره اینو کامل قبول دارم، چون هزینه خیلی زیادی هم یعنی هست، یعنی تقریبا نمیدونم حالا درصدشو، ولی فکر کنم یه هزینه خیلی، مثلا من اگر بخوام یه دندون پر بکنم و نمیدونم 2 تا کمردرد و البته دیدی که ماساژ و پاساژ و اینا رو همرام میکنن تنگ اون داستان هلته، ولی اگه می‌خواستی اونو مثلا ازت چارج بکنن تقریبا تمام حقوقت میرفت. میدونی یعنی واقعا اگه بخوای نمودار پول در آوردن نگاه کنی، یا پول داره برای اجاره خونه و مورگیج و این داستانا میره، یا داره برای هلتت میره. البته خدا رو شکر ببین من الان 12-13 ساله که کانادا، من تا یه بارم پام به بیمارستان باز نشده. یعنی هم خدا رو شکر مشکل عجیب غریبی برام پیش نمیاد که بخوام من فقط پارتنرم پاش پیش خورده بره اولین بار اون اوکی بود. من قاطی بودم که بابا کو این دکتر یارو چرا نمیاد تو رو ببینه، اونم میگفت بابا اون 7-8 ساعت دیگه یارو میخواد تازه بیاد منو ببینه با اتیتود تازه. ولی خب این داستانایی هست که این ورم دارن. ولی خب میدونی که مثلا حالا ایران تو این زمینه یه مقداری شاید از نظر کلا مثلا ایران پزشکیش هم بد نبوده دیگه، همه از این ور میخوام میان اون ور عملای جراحی رو نمیدونم اینا رو انجام میدن و اینا. آره. ولی خب میگم حالا البته ایران هم یه مقداری 1400 به قبل 1400 به بعد هم باید الان تقسیم بندی کنیم. یه ایرانی ما داشتیم ازش صحبت میکنیم یه سری چیزاش خوب بود که الان دیگه هیچ چیز خوب نیست. الان من نگران ایرانم یعنی ایران ما داره خشک میشه، اصلا منظرم از نظر آب نیست که داره خشک میشه، یعنی یه مقداری اصلا دیگه جایی تو نقشه من فکر کنم یواش یواش داریم از نقشه حذف میشیم، از نظر فرهنگی، از نظر کالچرال، از نظر استارتاپ سین، از نظر اینی که مثلا یه جای هایلایت بشه. خیلی نگرانم اصلا. من سوال حالا نمیدونم آخرین بار که اومده ایران کی بود، ولی خیلی از تالنت ها رفتن. اصلا ببین بزرگترین چالش من الان توی دکتر رشد بیزنس نیست، جذب دکتر نیست، پوزیشن SEO نیست، جذب نیروی حرفه‌ای تشنه. و ترس قضیه میدونی کجاست؟ ترس قضیه اینه که من فکر نمی کنم که دولت مردان ما از این قضیه ناراحت باشن، چه بسا که خوشحالم هستن. میدونی یعنی من فکر نمی کنم که مثلا اینی که داره کشور از این آدمای نخبه خالی میشه مثلا یه پروژه هست مثلا. ببین آخه کدوم آدم عاقلی توی این وسط بحبوحه‌ای که مردم دارن دیوونه میشن از نظر منتالی مالی یهو میاد مثلا مصوبه سیان، یعنی تو فقط باید کرم داشته باشی، آزار فقط باید داشته باشی، مرض باید فقط داشته باشی. واقعا چه بخوای
من زیاد نمیتونم نظر بدم تو این هیته، چون من چیزی که متوجه شدم اینه که تو این 5 سال من زیاد خودم از سیاست اصلا بحث سیاسی نیست. من اصلا بحث سیاسی نمی‌کنم. میگم این وسط ما که بدبختیه که هر چی می‌خوایم حرف بزنیم چه سیاسی آخه. من واقعا مثل این میمونه که مثلا همین پای پارتنر من پیچ خورده مثلا پاش تو گچه، یهو مثلا این وسط بیام بهت بگم ببین یخچال خونم سوخت، مثلا 2 تا فوش دیگه الکی for no reason حالتو بیشتر بد کنم. میدونی یعنی دنبال حال بد کردن تو هم، نه دنبال خب تو یه احساس میکنی که الان نیستی با هم، اون میخواد حال تو اصلا انگار لجیم با هم، میدونی میخوام لجبازی بکنیم. ببین الان بعد اینجوری بگم، من حس میکنم که اون فیلمایی که ما تو هالیوود میدیدیم که کلا مثلا همه زامبی میشن، دنیا کلا پاشیده، حس میکنم دنیا داره میره به اون سمت. چون الان من چون کسی دفتر نیست با آرامش ماسکمو برداشتم، ولی الان با شروع شیوه دلتا دوباره همه چی شروع شد، همه چی دوباره پاک شد. الان ببین من بهت قول میدم دفعه اول 30% بیزینس رو برشکست شدم و ریختم و دنیا رفت زیر فشار، همه برگشتیم حمایت کردیم، برای هم دست دادیم، برای کادر درمان شبات کشورهای مختلف دست میزدن و من اسم میکنم با شروع دلتا خیلی دیگه بدتر میشه و خیلی له میشه و الان یه نایتمریه که تو کل دنیا توشیم و داریم له میشیم. خب ببین شما یه مقداری من فکر کنم ویو دلتا شما رو زودتر گرفته. ما هنوز در حد این که مثلا اخبارامون دارن میگن آقا دلتا داره میاد و شاید چند تا کیس بوده و اینا، ولی ماها الان توی توهم تمام شدن و آخرای کرونا هستیم تو کانادا. خب و فکر کنم دولت مردای اینجا میترسن از این که دوباره اعلام بکنن بگن اوه الان اینجا اصلا جرأت دیگه خسته شدن آدما از این داستان و کسی دیگه جرأت نداره بگه حالا دوباره از اول، میدونی. و منم الان احساس میکنم داره میاد، ولی من فکر کنم شما هیچ شدین با این قضیه. ما سنگین هیت شدیم و اینکه ببین مثلا دارم بهت میگم من از یه طرف باید بزنس رو رشد بدم، از یه طرف باید نیرو پیدا کنم، از یه طرف نیروی خوب یا دارن میرن از کشور دارن مهاجرت میکنن یا دارن از راه دور کار میکنن یا از خونه فقط کار میکنن نمیان یا دارن با خارج از تو خونه کار میکنن، بعد داخل شرکت میان میبینم همه نگرانن، یکی ماسکشو ور میداره همه استرس میگیرن، مجبورم شرکت رو نیمچه از راه دور بکنم چون از راه دور کاملا همه انرژیشون از دست میدن، اون هویت سوشال شرکت نیست، نمیتونی درست مدیریت کنی و اسم میکنم من این وسطم و هزاران چیز مختلف گرفتم و دارن کش میارن، منو کلا دارم کش میام، استرس گذشته. ولی واقعا اینجوریم که آقا جنگه، مادر پدره ما جنگ جهانی 1 و 2 دیدن، ویتنام وار رو دیدن، من بچه بودم جنگ آمریکا و عراق داشتم تو تلویزیون میدیدم، ولی الان حس میکنم وسط جنگم. الان هر کاری میکنم نمیتونم حل کنم مشکل شرکتمو و حالا خدا رو شکر شرکت داره از نظر KPI رشد میکنه، ولی اینجوری هم که آقا بالاخره تا کی باید اینجوری بدوم، نفسم داره تمام میشه واقعا، به خاطر اینکه خیلی سخته اوضاع سهیل، خیلی اوضاع سخته، به قول معروف خیلی اوضاع سخته. آره خیلی خدا به داد هممون برسه. ببین به نظر من میدونی من چیکار کردم، یعنی من احساس میکنم این یه خاصیتی که بچهای حالا شاید لزوما مبارزتر دارن و یا نه برای کسی که روحیه مبارز داره روی کسی مبارز نداره به هر حال تهش تو مایندستشه. میدونی به نظر من یه سوئیچ مایندسته، یعنی تو 2 حالت داره، یا میتونی با خود بشینی فکر کنی که چقدر سخته که هست واقعا ریالیتی، ولی تو بعد ولی چند تا نکته وجود داره، تو میتونی یاد بگیری اولا خودتو گول بزنی in a good way. حالا من بحث فلسفی نمیخوام بکنم ولی خودتو گول زدی، چون کلا این دنیا ایلوژن هست آلردی، میدونی تو میتونی مغزتو هک کنی یه مقداری. آره یعنی تو به هر حال میتونی مغزتو هک کنی، میگی آقا این جنگه بر عین میشن سوپر ماریو ولی لول 12 ایم الان، یعنی احتمالاً مرحله بالا هست مثلا، اینا رو باید حل کرد. یعنی من خود منم الان بیگ باس اومده رو صحنه. آره ببین من خودم بعضی موقع حال مارم خیلی بد میشه، ولی همین حرفی که خودت هم زدی گفتی پدر مادرای ما جنگ جهانی ها رو دیدن و یعنی اگه تو تاریخ هم نگاه میکنی هیچ وقت دنیا اتفاقا ریلکس ترین دوره زمانه دنیا همین اون چند سال پیش بود که ما داشتیم زندگی می‌کردیم، تا قبلش هم در و داغون بود، همیشه هم تو طول تاریخ قبل و داغون بود. ما اتفاقا چون یه دوره خیلی باحالی دیدیم که دنیا همه آرومن و همه میرن بستنی میخرن و نمیدونم داره ماشین الکتریک میاد و این داستانا، یهو فکر کردیم همیشه دنیا اینجوری بوده، در حالی که دنیا همیشه دنیا عصبی بوده، همیشه دنیا در حال چالش با یه سری مسائل عجیب غریب بوده و اتفاقا ما فقط یه دوره بعد چیز شدیم، سوسول شدیم، حالا که الان اتفاق خورده بهمون جا زدیم. ولی خب به نظر من
به نظر من ببین مثل یه چالش باید بهش نگاه کنیم، مثل ایلان ماسک مثلا فاز اینه که آقا ما به هر حال این کره زمین در حال با یه میتئور دیگه نابود میشه، با یه اتفاق عجیب غریبی نابود میشه، نوکلیر میکنیم، خودمون یه کاری میکنیم. اگه قرار باشه تمام تخم مرغامون تو کره زمین باشه که خب خیلی ریسک بالاییه، به هر حال باید از اینجا یه دو تا بچه‌م یه جا دیگه بذاریم که اگه کره زمین با جاش نابود شد کلا هیومانیتی از بین نره. میدونی یعنی داره توی اون سطح از دغدغه داره فکر میکنه که مثلا هیومانیتی. به نظر ما باید سطح دغدغه هامون از این که این مشکل رو داریم اون مشکل داریم یه مقداری های لول ترش بکنیم، بعدش هم خودمون رو جدی نگیریم. میدونی فقط برای ریلکس کنیم، چون تو اصلا برای اینکه بتونی خوب پرفورم بکنی نباید استرس بکشی. میدونی یعنی مثلا من یه زمانی چون استرس کشیدن یه احساسی به آدم میده که من حواسم هست، دارم کیر میکنم. یعنی احساس میکنه که اگه استرس نداشته باشی آدم بیخیالی هستی، ولی اگه استرس داشته باشی اتفاقا آدمی هستی که حواست هست و میدونی تازه که هم مثلا احساس مسئولیت داری و اینا. ولی استرس باعث میشه که افیشنسیت بیاد پایین و بعد اصلا دیگه استرس کنی کار نکنی، خلاقیت میاد پایین. آره واسه همین باید اتفاقا نباید استرس بکشی. کاملا باید موافقم. من امروز که بچه‌ام برای مارکتینگ سر اینکه مثلا تیم پروداکت تک براش اونی که می‌خواستن براش نرسوندن هنوز، بعد از من زیر فشاره که چرا شروع نکردی کمپینو، بهش میگوش که من عذر میخوام ببخشید من نمیدونم چیکار کنم. گفتم ببین مشکلاتو بده به من میرم پیگیری میکنم برات حلش میکنم، تو نباید الان اینجا درگیر حاشیه بشی، چون تو مارکتینگ منی، تو باید کریتیو باشی. اگر کریتیویتی رو از دست بدی دیگه هیچ ارزشی نداری. منم اگر کریتیویتی رو از دست بدم منم افیشنسیم خیلی میاد پایین، ولی حداقل من میگیرم این مشکل رو، این سم رو، تو آزاد بمون. ولی میدونی سیستم کجا کار میکنه سهیل؟ اونجایی که هر کسی هوای که دیگر رو داره و همه پشت هم دیگه وای میستیم و واقعا وقتی میگیم حمایت و تیم، واقعا حمایت و تیم هست. اینم بازم مثل میکنم یه فلسفه‌ای که توی ایران توی صنعت ویسی هنوز درست جا نیافتاده در تعریف این که حمایت و تیم بازی یعنی چی. لزوما نباید از بالا به پایین باشه، میتونه همرده خودت باشه، میتونه از زیر دستات باشه. این سیکل حمایت و تیم بازی حس نمی‌کنم هنوز جا افتاده اینجا. خیلی جا داره فکر کنم. جیف بیزوس یه حرف خیلی باحالی زده بود توی یکی از این کنفرانس‌هاش، میگفت تو به عنوان CEO you are getting paid to make few decisions. میدونی یعنی تو داری حقوق CEOی میگیری اتفاقا برای این که یک سری دیسیژن های کوالیتی بگیری. یعنی کلا چون تو روز از خواب که پا میشی، مثلا خصوصا اگه شرکت داشته باشی، تعداد تصمیمایی که تو روز باید باشون دیل بکنی زیاده، از لباس چی بپوشم و چی بخورم و اینا گرفته تا اینکه آقا مثلا به این چی بگم و با اون چی صحبت کنم و این چی کار بکنه. و اتفاقا ما باید این مقدار دیسیژن ها رو دلیگیت کنیم به بقیه و بتونیم فقط انرژی داشته باشیم for few quality. این حرفی که دارم میزنم مشکل خودم، یعنی دارم خودم الان تراپی میکنم با حرف زدن با تو. این درست میگی، دیسیژن فتیک واقعا وجود داره. اصلا ببین مثلا امروز من مدیر عاملم، نارنجی پوشیدم، این رنگ درست نیست برای مدیر عامل تو شرکت بپوشه. چرا نیست؟ الان نارنجی چشه داداش؟ والا من بنفش بنفش. ببین آخه یه چیزه، من هنوز ناخودآگاه همون اسپیسیال که مثلا کت شلوار رسمی و حرفه‌ای اتو کشیده شده. بعد الان اینجوریام که آقا وقت ندارم فکر کنم امروز لباسم چه رنگیه، شلوارم چه رنگیه، کمد باز میکنم و هر کی رو برمی‌دارم. اینم برمیگرده به همون حرفی که حالا هم جف بزوس زده هم مارک زاکربرگ میگفتن که دیسیژن فتیگ آدمو کند میکنه. برای همینه که همیشه لباسای مارک زاکربرگ یه چیز همیشه انتخاب نمیکنه. منم ببین از وقتی که اینو خوندم یه سال پیش با خودم هر روز میگم چقدر طولم میکشه تو بفهمی ها. یعنی مثلا اولین باری که برای یه نفر اینو بگی که آقا نیا کن استیو جابز و مارک زاکربرگ و اوباما و اینا همه فقط یه لباس و یه کت و شلوار میپوشن، همه مثلا اینجوری او حالا بابا مثلا میخوای یه لباس انتخاب کنی ها، یواش یواش خودت میری تو بازی و برات اتفاق میفته و اینا و بعد میبینی که بابا من کلا الان سر کارم، حالا چی بپوشم، چی بخورم، کجا برم، اینا که به کنار، تازه مثلا حالا 1000 تا دیسیژن دیگه هم تو خود کار داری و بعد تو کیفیت تصمیم گیریت میاد پایین. اصلا همین میشه، اصلا چرا راه دور میریم؟ انقدر خسته میشی که آخرش میری پیتزا میخوری به خاطر اینکه کیفیت تصمیم گیریت میاد پایین، دیگه نمیتونی خوب فکر کنی، یا ول میدی میگی آقا اصلا میرم پیتزا میخورم، دایتت هم خراب میشه فقط به خاطر اینکه دو تا دیسیژن زیادتر تو روز میک کردی. فقط برای اینکه پیتزا سریع میاد، غذای فست فود خیلی سریع هست، میری کلیک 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 دان، زیر 30 ثانیه اوردر دادی.
و برای همینم من هنوزه زیر فشار که میرم فقط میرم رو پیتزا و برگر. خیلی ناسالمه. حالا اتفاقا من یه چند ماه پیش حالم بد شد و دکتر قلب اومد خونه و خونه ازم اکو گرفت و اینه گفت آقا سنت رفته بالا، باید لاغر کنی. گفتم چشم، من لاغر میکنم و هنوز دارم پیتزا میخورم. میدونم برام بده سهیل، ولی چیکار بکنم؟ سرم شلوغه. الان چیکار کنم؟ شرکتو ول کنم برم 3 ساعت بیرون سالاد بخورم برای خودم؟ حالا ایشو بگم، بهت قول میدم خیلی که دارن این ویدیو رو میبینن برمیگردن میگن خب آقا از قبل یه سالاد سفارش بده، خب برو آنلاین از فلان رستوران سالاد سفارش بده. ولی تا لحظه‌ای که به قول معروف صندلی داغ نشینن نمیفهمن آقا، نمیکشی، نمیتونی فکر کنی، قفلی. من پدرم بهم یه مسیج داد یه هفته پیش رو واتساپ، بعد دید من تو اینستاگرام دارم براش استوری فوروارد میکنم، مثلا من و بابا مثلا بعضی ما برام دیگه استوری خنده‌دار و مهندسی فوروارد میکنیم، بعد بهم مسیج گفت پسر نمیخوای جواب منو بدی تو واتساپ؟ گفتم بابا به خدا نمیتونم، مخم قفله، نمیتونم پروسس کنم سوالتو و تصمیم بگیرم. خب ولی میدونی که اینا این منجلابیه که خودمون رو توش انداختیم ما، میدونی؟ یعنی اصلا همون اولش که به حرف زدم که منم اون روز مثلا بحث این شد که چرا جلو سراوا و اینا، که مثلا من گفتم اگر الان بود با تجربه الانم یکم بیشتر وای میسادم. منظورم این نبود که لات بازی در می آوردم. منظورم اینه که آقا من بندویت ندارم این کارو نمیکنم، میدونی؟ یا من بیزنس پلن رو بهت نمیدم فردا. یعنی چشم کل تیمو الکی الاف میکنی فردا باید بیزنس پلن تا 4 صبح، میدونی؟ منظورم این بود. یعنی این سعی میکنم دیگه برای خودم افیشنت بکنم برنامه رو. و این غذا هم این مشکلی که منم دارم، ببین منم اگه غذا نشته باشم چون تا میرسه به زمان گشنگی و اون موقع دیگه مغز کار نمیکنه، ببین باید سابسکریپشن بکن. ببین اصلا یه بار برای همیشه بکن، بگو آقا سابسکریپشن برای من 4 روز، مثلا مال من اینجوریه که غذای من 2 روز تو هفته میاد، میدونی؟ یعنی 2 روز تو هفته شیپ میشه. البته مدل‌های مختلفش امتحان کردم، هلو فرش امتحان کردم خودم درست بکنم، یعنی همه اینگریدینتس ها میاد و پیاز بنزه کافی، نمیدونم فلفل بنزه کافی. خیلی ویشفول تینکینگ واقعا. منم از همون تلاش کردم مامشون آره بریم کنه یه غذا درست کنیم سلامت باشیم و یه ذره مدیتیشن کوکینگ. نمیشه حاجی، نمیشه. آخه من تو خونه ام، من خیلی وقت من دیگه سر کار آفیس ما به اون معنی نمیریم، یعنی من واسه خودم یه استودیویی درست کردم که آشپزخونه داشته باشم. آره ولی باز هنوز غذا آماده رو ترجیح میدم، یعنی غذای درست شده بیاد. البته اونم قشنگه. ببین به نظرم میکسش باحاله، یعنی البته فکر کنم جفتش تو ایران البته داشتیم موقعی که بودیم، نمیدونم یه کمپانی بود شبیه هلو فرش بود تو ایران. آره که آواتکی هم بود فکر کنم. آره فکر کنم هنوز هست. یه مدتی رفت توی اسنپ فود بود، بعد دیگه غیب شد. ولی الان ببین شرکتایی هستن که حالا اتفاقا من میخوام باهاشون شروع کنم که به طرف پول میدی 6 روز هفته صبحونه نهار شام میان برات پخته برات میفرسته. آره ما اینو زیاد صبح و تو انتخاب میکنی که کالریش چجوری باشه، پروتئین به چربی و کربوهیدرات چجوری باشه. ولی اونم آدم زده میشه. ببین بالاخره آخر روز من یکم فراتر رفتم. تو اسکرین منو میبینی شیر کردن؟ الان داره لود میشه. خب ببین الان ببین من چون تست دی ان ای دادم و دی ان ای مو سیکونس کردم. حالا دیگه حتما من خیلی دارم عجیب غریب حرف میزنم، فقط just for the sake of argument. لایف دی ان ای اینجوریه که تو دی ان ای سیکونس شده تو آپلود میکنی. مثلا من دی ان ای امو از 23 and me گرفتم، خب میدی به این و این بر اساس دی ان ایت به تو برنامه ورزشی و برنامه غذایی میده. آره این مثلا این چیزیه که من الان دنبالشم. حالا در رابطه با دکتر اینو میخواستم بهت نشون بدم. دکتر جملهش سوالیه ولی بذار اوپن کی رو دیدین؟ اوپن کی مال تو نمیدونم تو کاناداست فقط یا نه. اوپن ای ام اوپن اینا رو من دیدم. اوپن کی رو ببین اوپن کی معمولا مال دنتاله، یعنی معمولا نه مال دنتاله. خب خیلی آنبوردینگ خیلی تر و تمیزی داره. اینم دقیقاً شبیه دکتره ولی فقط برای دندون پزشکی. یعنی یه شماره اول اینطوری که الان مثلا ما اینجا ورتیکالامون هم خب خیلی مهمه، ولی این خیلی خیلی من با این حال میکنم. البته که همشون گرونن اینجا، ولی مثلا بذار مثلا میخوای یه پروسه ساین اپش و آنبوردینگش رو با هم ببینی؟ حتما. ببین مثلا من میزنم سهیل به اضافه اوپن کیر پادکست بزنم که بفهمم از اینجا ایمیل منو پیچوندن. find the dentist. find the dentist. این ایمیل دیگه، این لوکیشن نه ولی زده find the dentist.
enter your address. من بزن که آره. خب بیا M4Y1G3 آخر یه چیزی بگم همینجا همین نکته، چرا ما تو ایران پست کد درست نداریم؟ اصلا با من شوخی، من بدبختی ما این بود. ببین اصلا من پیر شدم. آره من پیر شدم سر کوچه جعفری 13 14 کوچه جمشیدی 15 شهید شیرودی 18 یا آبان 23 اصلا خیلی عجیبه. خب ببین اصلا خیلی جالبه که این آنبوردینگ که من الان دارم بهت نشون میدم آنبوردینگی نیست که من دیدم، یعنی عوضش کردم. من تو اسکرین شات آنبوردینگشو برای کمپانی خودمون دارم، اصلا اینجوری نیست. ولی نگاه کن چه آنبوردینگی خیلی باحال داره. When it comes to my mouth wellness I feel committed neutral uninspired. خب ببین این احتمالاً داره با این سوال میخواد بفهمه فریکونسی ویزیت چقدره، میدونی، یعنی کسی چقدر کامیتیده و چقدر آره ولی چقدر هیومنایزش کرده. به جایی که بیاد بپرسه از شما روزی چند بار دکتر مراجعه میکنید، 5 بار، 2 بار، 1 بار، این اومده مثل انسان اومده گفته آقا من کامیتدم، من نیوترال، من اینسپایردم. این میفهمه فریکونسی چقدره. مثلا من آقا کامیتدم. Why are you visiting the dentist؟ چرا داری دکتر رو ویزیت میکنی؟ Your chest helps us to best care. خب این میخواد برات سرچ کنه، میخواد این یعنی تو داری فیلتر سرچ رو پر میکنی عملا. Check up and cleaning, routine visit, specific treatment, crown, root canal, urgent issues, damage tooth pain. حالا مثلا check up and cleaning. The goals I have for my mouth are مثلا من میخوام دهنم بو میده و مثلا healthier gums داشته باشم و cleaner mouth. Continue. یعنی من اول از همه میدونی سوالم چیه؟ من اولا این one step at a time رو دوست دارم. یعنی من ترجیح میدم برم تو دکتر به جایی که همینجا برای من اصلا چه میدونم عبدالله قائد مجیدی زاده کیه که دریافت نوبت بکنم. میدونی این شبیه کانسیرژ میمونه. یعنی من از دکتر انتظار دارم که منو ببره کانسیرژ، منو ببره انگار یه نفر داره باهام صحبت میکنه، میگه چه دونه بدونه با سوال از من مشکل منو برای من حل کنه. یعنی چون یکی از مشکلات من با اگریگیت کردن و کیوریت کردن اینه که خب مثلا من الان چه میدونم میونه اون همه آدم کی رو باید انتخاب کنم. حالا بذار با هم داریم ریویو میکنیم. اصلا این که نکته خیلی درسته. کلا تو اگریگیتورها میان بهت کیلوی همه رو میریزن، حالا بیا تو انتخاب بکن کسی رو، یا رندومه یا بالا گیر کرده یا کلا. کاملا با موافقم. و خیلی هیومنایزد هم هست. یعنی سوالا رو آخه ما معمولا ما این میستیک رو همیشه، این اشتباه رو همیشه میکنیم که سوالا رو میام خیلی مستقیم همون جوری میپرسیم، میدونی، و سوال رو همون جوری میپرسی شاید جوابی که میخوای نگیری. The most important factors in... اون کلمه uninspired واقعا باهم حال کرد، واقعا باحال حال کردم با اون کلمه uninspired. با تو حال کردی، uninspired با تو حال نکرد. The most important factors in choosing a dentist are مثلا میگه چی برات مهمه تو انتخاب دنتست؟ های پیشنت ریتینگ، رتبه بالا از طرف پیشنت ها و طرف مریض ها، نزدیکی لوکیشن، شبیه اسپا باشه اونجا، فیتس مای اسکیجول. چی برات مهمه؟ اکسپت مای اینشورنس. مثلا من میگم آقا احتمالاً دارم یه چیزی برات ریزالتی که الان میارم و سورت کنم، میدونی، سورت بای لوکیشن باید بکنم، سورت بای ریتینگ باید بکنم، میدونی، ولی به جای که اون دکمه سورتو بذاره که مامان منم نمیفهمه، مامان من چجوری بفهمه بره اون بالا دکمه سورت بزنه؟ اینجا داره میگه سورت تو به من بگو. های پیشنت ریتینگ مثلا میزنم کانتینیو. When was your last visit to the dentist؟ آخرین باری که دندونپزشک رو دیدی کی بود؟ مثلا آقا کمتر از 1 سال پیش. How do you feel about visiting the dentist؟ A little nervous. یکم عصبی بودم، یکم استرس داشتم. When is the best time of the day for your visit؟ این داری پروفایل تو داری خیلی ریلکس هم میسازی. Early before 9 داری میگه کی میخوای. میبینی یعنی داره دنتیست رو پیدا میکنه، سورت میکنه، بوکینگ. الان داریم وارد بوکینگ میشیم. Morning. نه مستقیم میری برای کانفرمیشن. دقیقاً داری میری برای کانفرمیشن. آفرین. ولی کل پروداکت اینه، میدونی. How soon would you like to visit the dentist؟ کی مثلا within 2 weeks. Do you have dental insurance؟ مثلا yes. Who is your dental insurance provider؟ مثلا Manulife. Is the gender of your dentist important for you؟ برات مهمه که زن باشه یا مرد باشه؟ من مثلا دوست دارم زن باشه. If we can connect you with a dentist who matches your criteria, are you ready to book now؟ I'm ready to book now. میدونی، حالا what is your contact info؟ skip. مچینگ اینم که میدونی اینم پاتک دیگه، این واقعا الان سرچ نمیکنه تو این دوره زمونه کش دیتابیس. آره در آوردم. ولی میخواد این مسیجا رو بهت نشون بده، یه فازی هم بده که دارم برات میگردم. این راجبه این صفحه لودینگ توی کتاب Founders at Work بود. راجبه توی این سایت چیز بود، توی این سایت اکسپیدیا، اون یکی سایت هست جغده بود، چی بود اسمش؟
booking.com. نه اون یکی که جغده چیه؟ جغده چیز travel advisor. آفرین. اون نشون میداد که این سرچ رو نشون میدادن که مثلا نشون بدین دارین برات ایرلاینا دارن پیدا میکنن و هتل داره برات سرچ میشه و اینا، وگرنه فکر میکردی که سرچ نکرده چون اونقدر سری بوده. بیا show my matches. ببین حالا دیگه اومده گفته آقا 9 تا برات پیدا کردم که دنتال پرکتیس اینا دیگه، یعنی دم دستم به تو بوک کنی. بعد مثلا دیگه probably من اینجا دیگه میزنم booked by 11 people in the last 10 days 30 days see full مثلا لیست رو ببینیم. اینجا دیگه من یارو رو بر اساس تمام فیلترهایی که من ازش ساختم دیگه کاملا یه پروفایل طراح و تمیز از دکتره ساخته. بعد $70 هم بهت کردیت کارت میده شهریار اگه از اوپنکر استفاده کنی، به خاطر اینکه احتمالاً کامیشنشون از دنتال انقدر بالاست که بابا راست میگه. من دندون پزشکی رفتم $700 شارژم کرد، $500 شو چیز داد، $500 شو بیمه داد، من شدم $200 دیگه شو خودم هم بدم. بعد جالبیش هم این بود که فقط هم دندون پر کردم ولی انقدر این دکترها میخوام بچاپن اینشورنسو که آخر منم چاپیدم 3 تا ایکس ری بگیرم ازتو، وایتنینگ کنم و بیام برات الاین بکنم ولی آخرش یه دندون پر کردم ولی لیستی که به من داده بود پول این چیزا رو من گرفته بود. این قرقر میکنی تو دهنت مثلا میخوای توف کنی، پول اون ماده اونم گرفته بود. ماده اصلا باورم نمیشد اینقدر چیپ بازی. ولی این پروسه دکتر رو خواستم بهت برای اوپن، چون من خودم از اوپنکر خیلی آیدیا گرفتم برای آنبورد. بذار آنبوردینگ واسه آنبوردینگ دیگه هم بهت نشون بدم. ببین مثلا ولی خیلی قشنگ حال کردم، دمت گرم که با هم شیر کردی. آره مثلا من خودم چون ببین من امام دزدیم، مثلا با تیم دیزاینرام هم صحبت میکنم اینجوریه که آقا من نمیخوام شما دیزاین اوریجینال بکنین، یه اگزمپل توپ خفن پیدا کنین عین اونو کپی کنین، میدونی؟ ببین مثلا من، ولی خب کپی کردنم بلدی میخواد. کپی کردن اصلا کار راحتی نیست. اینا که میگن این از ایران اومدن کپی کردن یه سری چیز، کپی کردن اصلا کار راحتی نیست، میدونی؟ به قرآن کپی کردن خیلی، چون من الان با تیمم کار میکنم. ببین مثلا نگاه کن، من create your tribe، خب ما هم الان مثلا میایم میزنیم آقا سهیل محمد علوی، مثلا ایمیلم هم مثلا sohel@gmail.com. اسم میدل نیمت محمد نه بابا همینجوری زدم که مثلا سهیل علوی نباشه، سهیل محمد علوی. تو میگم این همه سال نمیدونستم محمدی. پسورد و فون نامبرم مثلا همین، حالا همین شماره خودم. بعد ببین مثلا اینجا حالا این حالا میخوام یه چیز دیگه رو بهت نشون بدم. اینم بزنیم یه چیزی که بگیره، اینم اینداستری، اینم من هیومن نیستم. ببین من اینو دقیقاً از اوپنکر کپی کردم. کانتینر لینک کمپانی نیم چیه؟ مثلا محمد السلام. ببین یا کن من عین اونو کپی کردم ولی اونایی کم تغییر دادن. های سوئل. ببین بعد همون قدم هیومنایزش کردیم. Who will be joining your community? Customers, student, alumni, organization and members, employees, customers. When are you hoping to launch your community? ببین مثلا سوالمون این بوده که آقا تو الان داری دنبال اینیم که آقا الان میخوای لانچ کنی یا داری مثلا فعلا پروداکت رو داری نگاه میکنی، میدونی؟ ولی سوال رو اومدیم هیومنایز کردیم. When are you hoping to launch your community? Very soon, in few weeks. قبلا تیم دیزاین اومده بود زده بود از این اسلایدرها داشت مثلا یه هفته 2 هفته. گفتم بابا هیومنش کن، یارو چه میدونه فرق بین یه هفته و 2 هفته چیه؟ مثلا یا very soon, in few weeks, in few months. مثلا یه اومدی واسه من اسلایدر گذاشتی 1 روز 2 روز 3 روز، چه میدونه یارو؟ in few weeks. بعد میزنی و دیگه کامیونیتی ساخته میشه و دیگه بوم بعدش میری تو. یعنی مثلا منم خودم اومدم از اونجا اینجا کار اومدم کپی کردم اونو. ولی به نظر خیلی اینسپیریشن خوبیه، مخصوصا برای کس چون شما هم دارین یه عامی رو دارین فالو، یعنی معمولا تو داستان هلت کیر و اینا دارین سن بالا رو هم میزنی، یعنی اینکه یارو بخواد اینترفیس بلد باشه کلیک کنه خیلی موبایل فرندلیه، یعنی بیشتر تو گوشی تپ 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 here is your list. نه کاملا درست میگی. اصلا کلا حالا نمیدونم اون موقع که ریحون داشت از این نظر خودت کار میکرد چند درصد موبایل ترافیک بود، ولی الان ما روی 94% موبایل ترافیک میکنن تو دکتر. فکر همین کیس هست برای همه رقیبا و کلا صنعت خیلی رفته سمت موبایل. خیلی برای همین اصلا کلا موبایل فرست. اصلا تو بیانس ببین من ریحونم وقتی درست کردم تو احتمالاً یادته یکی از فیوریت مثالایی که من میزدم مثلا سایت رقیب سفارش آنلاین غذا نبود. من زوماتو رو دوست داشتم ملاک قرار بدم. زوماتو اصلا دلیلی هم که ترایبو داریم میسازیم هنوز همچنان به ایده‌ای که
من هنوز به آیدیای خودم که ما میخوایم یه سافتور درست کنیم بتونیم با سوشال نتورک بسازی، ببین مثلا ریحون رو میخواستم حالت جنبه سوشال نتورک غذا باشه، یعنی همین که آنلاین فود اوردرینگ میکنی ولی دیسیژن میکینگ، این که غذا چی بخورم و میخواستی کراود سورسش بکنی، یعنی جمعیت نشون میده که آقا امروز قرمه سبزی این رستوران خیلی پاپولاره، نمیدونم هات داگ این رستوران خیلی پاپولاره، خیلی دوست داشتم به اون سمت بریم، نوتیفیکیشن برات بیاد که آقا امروز نمیدونم عدس پلو با مرغ معرفی شده تو رستوران نمیدونم چی. ببین خیلی جنبه سوشال نتورک مد نظرم بود. ببین یه نیستی که ببینی چی شده به آنلاین فود ایران سهیل، نیستی ببینی. اصلا خیلی عجیبه که خیلی ناراضیان کلا از ببین خیلی کامپلین میکنن. حالا یه توییتر یه سر بزنی کلا میبینی همه توییتر رو کلا کیفیت سرویس وقتی که مونوپولی میشه کلا میفته پایین متاسفانه. ولی ما هم این کارو نبودیم تو بیانست، نه ما این کارو بودیم نه چیلیوری، و اگه این کارو بودیم ما الان بودیم. ما همش میگم اپورتونیتی بود. ببین وقتی تو به بیزنست به شکل اپورتونیتی نگاه میکنی، شد نشد، اگه این پول اومد، همین اتفاقی که دارم میگم ممکنه برای دکترم بیفته، ولش میکنی در اولین فرصت. اگر وستد اینترست نداشته باشی ولش میکنی. و من خودم شخصا وستد اینترست بودنم من گرفتن، یعنی یه جورایی دیگه سهامه داشت خیلی دایلوت میشد، من اصلا اینجوریه که خدافظ، من اصلا میرم، میدونی به نفهمه که اصلا یعنی بدبختیاش دیگه برای من نمونه دیگه، میدونی، و نمیصرفه. آره معلومه نمیصرف، میدونم کاملا. من ببین اصلا منطقی بود در مورد تو و واقعیتشو بخوای میگن همیشه تو زندگی آدم یه درسایی رو یاد میگیره، چه حالا خودش کاری رو میکنه یا یه نفر دیگه کاری میکنه، از درس اون یاد میگیری. اتفاقی که با تو افتاد برای من یه درس بودش که تا یه حدی میتونی فشار بیاری، تا یه حدی میتونی مذاکره کنی، آخرش باید ببینی که یه آدمیزاد اون برای میز نشسته و اونم یه حدی میکشه، زیادی هول بدی میبره. و اینو حس میکنم که نمیتونی تو کتاب بخونی، اینو باید لمس کنی ببینی تا بگی نه من این ریدم یه بار اتفاق افتاد، این خطرناکه، این هول نده فاوندر رو به این حد، وگرنه فاوندر میبره. آره بابا اصلا و دیدم که به تو اتفاق افتاد. من اصلا اینجوری خدافظ، میدونی اصلا خدافظ. اصلا حالا اونو بعداً باید راجع شدن بشه یکم جداتر اصلا صحبت بکنه. ولی راجع به دکتر میخواستم یه سوال ازت بپرسم. ببین مثلا خب دکتر یه چیز اسمشو من شنیده بودم، ولی مثلا بخوام بگم یه استارتاپیه که خیلی تو دهنه و هی داره صدا میکنه تو توییتر و اینا، حالا حتی من خیلی وقت دنیای مثلا تو سین ایران، حتی فکر کنم سین ایران اصلا دیگه شبیه اون روزا هم که من بودم هم نیست، اون جنبه برو عوض شده. آره یعنی اونجوری هم شاید نیست. خیلی عوض شده. دکتر الان تو چه استیجیه؟ یعنی چقدر یوزر داره، چقدر پزشک داره، چقدر ریونیو داره، چقدر اینوستمنت گرفته؟ یه سری از این اینفورمیشن رو پابلیکلی میتونی با اون شیر بکنی؟ ببین یه سری رو میتونم، یه سری رو بهت میگم کی میتونم. ما الان نزدیک 9500 دکتر داریم. 9500 تا که 9500 تا. حالا چیزی که هست اینه که خیلی میس انفورمیشن تو بازار زیاده. بهت توضیح میدم دقیقاً از چه نظر. مثلا ما تو دکتر نزدیک 58000 تا دونه پروفایل دکتر داریم که شماره تلفنشون، آدرسشون، تخصصشون هست تو سیستم. حالا عمدتاً آپ تو دیتشون اخیراً اضافه شدن. یه سری مثلا دکتر رفته مطبش عوض کرده، شهرش عوض کرده، تخصصش رو آپگرید کرده، از جی پی شده مثلا متخصص ریه و اونا یه ذره آپدیتن. رقیب های دیگه میگم مثلا ما 10000 دکتر داریم، ولی منظورش اینه که 10000 پروفایل دارن. ما از 58000 تا پروفایلمون 9500 دکتر فعال داریم که نوبتشون بازه و میتونی همین امروز نوبت بگیری ازش بری. ولی کن حالا خودت از نظر ریحون بیشتر درک کنی وقتی اینو میگم، این که 9500 تا چقدر با برند تو درگیر شدن و دارن استفاده میکنن و کوهارتشون در چه لولی هست، اون یه بحث کاملا متفاوته. و اینکه هدف ما اینه که جدا از اینکه حالا یه تیم هی دکتر میره تو سیستم، یه تیم باید اینو ارتقا بده و این چیدن این تیم‌ها برای خودش چالش قشنگی بوده که داریمش کار میکنیم که بچینیم. پس از نظر پروداکت مارکت فیت هنوز ندارین، یعنی فعلا یه آیدیای یه پروداکتی دارین توی مارکت هستین، استفاده هم داره میشه، ولی هنوز چون مثلا بگم مثلا ترایب هم با این قد و قواره که فعلا تو این 2-3 سال ازش ساختیم که مثلا الان حدود 55 نفر هستیم و مثلا 7.5 میلیون فاندینگ براش گرفتیم و اینا، هنوز تو استیج پروداکت مارکت فیتیم. یعنی ما هنوز نفهمیدیم چندیم، داریم با خودمون شوت یه ضرب میزنیم تا ببینیم چندیم. الان
دکتر هم آیا پروداکتش رو پیدا کرده؟ چون میبینم یه مقداری من ازش میکس سیگنال میگیرم، یعنی من متوجه نمیشم که الان این سیستم نوبت‌دهیه، سیستم دیسکاوریه. احتمالاً جوابت همشه ها، ولی خب سخته وقتی نتونی آدم پین پوینت بکنه دیگه. این الان دقیقاً دکتر چیه و آیا رقیب براش هست یا نه؟ ببین الان ما نقطه‌ای که با شرکت رشد کرد نوبت‌دهی بود. خب ولی نمیگم که امروز نوبت‌دهی هست، فقط به خاطر اینکه ما داریم اون بقیه زنجیره رو تکمیل میکنیم. ببین وقتی من اومدم اینجا، من با خود حالا جوبین و کلا تیم هیئت مدیره نشستیم و گفتن که برنامه چیه برای دکتر. من گفتم من میخوام از لحظه‌ای که یک کسی سرفه میکنه و گوگل میکنه سرفه کردم تا آخرین لحظه که میتونم کنارش توی این مسیر باشم. حالا چه یه مریض میشه کمک میکنیم بهتر بشه، چه کرونیک دیزیز میگیره مثل دیابتیز، مثل چیزای مختلف و باید کنارش باشیم. همیشه میخوام دو تا کنارشون باشم. حالا این که چقدر از اون مسیر ما تونستیم توی 9 ماه بهش برسیم اون یه بحث دیگه است. بیزنس مدلتون چیه؟ چون می‌خواستم راجع به اوپن کیر صحبت بکنم که چه جوری وقتی یه جایی من میرم، یعنی من اگه از اوپن کیر به یه دکتر لید بدم، دکتر اومده من $700 شارژ کرده، معلومه اوپن کیر $100 به من ویزا کارت میده. الان بیزنس مدل شما ما در حال حاضر ما در حال حاضر الان هیچ پولی از دکتر نمیگیریم برای معرفی مریض بهش، حالا چه مریض جدید باشه چه مریض ریترنینگ باشه که فقط داره تقویمشو پر میکنه. حالا اوپن کیر چیزی که من الان دیدم برای نیو اکوزیشن دنتیسته، نه برای ریکورینگ اپوینتمنت ریترنینگ کاستمرش. شما میخوای با یک نفری آشنا بشی، چون اول گفت لوکیشن تو بگو، پس فرض بر اینه که شما تو لوکیشن فعلیت نمیدونی دنتیست کجاست و دنتیست خودتو نداری و دکتر لزوما فقط برای نیو کاستمر توی نیو ایریا نیست، برای اینه که مثلا شما میخوای دکتر چه میدونم قدرتو هر 2 ماه ببینی، دکتر هر 3 ماه یه بار نوبتش باز میشه، بیا اساس ما بگیر، ما مدیریت نوبت رو به پزشک میدیم و سامانه نوبتی برای مریض هستیم. ما دوگانه رفتیم جلو، نه فقط یکیشو. مثلا خیلی از این سامانه ها میان فقط یکی رو کاور میکنن، اون یکی رو دیس ادوانتج میذارن، برای یه نفر فقط دلشون میسوزه، ما برای 2 تا دلمون میسوزه و الان درآمدزایی نمی‌کنیم، ولی امیدواریم که تا آخر سال ریونیو مدل های مختلفی رو ولیدیت بکنیم. لزوما نباید سودآور شدن، سودآوری تو برنامه‌مون نیست در 1 سال آینده حداقل، ولی که خب می‌خوایم ریونیو مدل مختلف رو ولیدیت بکنیم کلا، که نشون بدیم به اینوستور که میتونه پول در بیاره در آینده، یر به یر بشه، حداقل هزینه خودش رو کاور کنه شرکت در آینده. ببین من این مدل اصلی من خودم از اوپن کیر استفاده کردم و مثلا بک‌اندش هم خیلی بک‌اند جالبیه، یعنی همونجا تو چت میکنی با دکتر که نه در حقیقت با فرانت دسک یا حالا منشی و اینا و در حقیقت یه کانسیرج سرویس، یه سافتوری اتفاقا برای همین بوکینگ منیجمنت بین پیشنت و دکتر، یعنی صرفا فقط با لید جنریشن شروع میکنه ولی بعد جای خوبی میشه برای اینکه برای تو ریمایندر بفرسته، برای اینکه بوکینگ های بعدی تو داشته باشه و برای اینکه مثلا این کار رو انجام بده. مثلا من خودم اوپن تیبل رو فکر کنم بشناسی، مثلا اوپن تیبل یه سرویسیه برای اینکه مثلا میخوای جا رزرو کنی برای رستوران و اینا، زنگ میزنی، به جای که زنگ بزنی بگی من میخوام 2 تا جا رزرو بکنم، با اوپن تیبل مثلا میری آنلاین بوک میکنی و اینا، که چه پوزیشنای خوبی بود برای حتی ریحون و اینا که تو این وارد بازی اوپن تیبل اینا هم بشن. ولی منتهای مراتب واقعا کاش نمیشد اوپن اصلا برای ریحون اوپن تیبل. این اگه یادت باشه ما اون موقع قبل کرونا نبود که من بودم، روی منوهایی که با موبایلت اسکن می‌کنی منو باز میشه. من دیجیتال منو یکی از چیزایی بود که اصلا تو ذهنم دوست داشتم برای دنیا درست بکنم، اون موقع هنوز نبود. سر کرونا که شد الان هر رستورانی تو میری دیگه منو کاغذی خیلی ندارن، همونجا اسکن می‌کنی. آره ولی سر اوپن تیبل مثلا من الان دارم میبینم که من زنگم میزنم به رستوران میخوام میز رزرو بکنم، کانفرمیشن تکسش با اوپن تیبل برام میاد، یعنی اونا خودشون دارن از اوپن تیبل به عنوان سیستم رزرویشن استفاده میکنن، حتی اگر من بهشون تلفن بزنم، میدونی. و واسه همین احساس میکنم اوپن کیر هم داره به همون سمت میره و من احساس میکنم که برای دکتر اولا که به نظر من اگه برای دکتری 7-10 میلیون تومان یعنی ببین مثلا شاید مثلا من دارم درسایی که از اوپن کیر خودم باش گرفتم و دارم با تو ریویو میکنم. یکی اینکه دنتال احتمالاً انتخاب کرده به خاطر اینکه یک فریکونسیش بالاست، های مارجینه، یعنی اینو انتخاب کرده و خب راحت تر هم از وقتی تو یه دونه
به جای که بگه همه دکترها از نمیدونم جزایر نمیدونم چی تا کجا رو مثلا من میخوام کاور بکنم، سخت میشه دیگه. واسه همین به نظر من اینو من ازش دوست داشتم. و دو اینکه خوب لید جنریت میکنه، ریوارد بهت میده و اپوینتمنت منیجمنت هم هست، میدونی، و خیلی هم اینترفیس خوبی داره برای اینکه لیمیت بکنه کریتریای سرچ تو. من فکر میکنم این چیزها رو یاد گرفتن میتونه برای دکترم مثلا فیدبک های خوبی باشه، که مثلا ما اتفاقا ولی اینو داریم. ما الان کاری که میکنیم اینه که حالا ما مدیریت نوبت چیزی که براش بولدیم، ولی مدیریت مطب هم داریم که میشه پذیرش، بیمه، پرونده، نسخه آنلاین، همه اینا توش هست، ولی پروموتش نمیکنیم زیاد. میشه چون سمت بی تو بی مونه، تو کانسیومر لول زیاد اصلا مارکتینگ نمیریم روش. ولی که مثلا الان شما یه سری دکتر هستن که 100% مطب با ماه، شما بری حضوری پیش منشی بگی من اومدم بین مریض برم، شماره تو سیستم ما ثبت میکنه، بعد اس ام اس میاد از طریق ما. به اونجا ما رسیدیم الان. ولی همه نمیان. این اداپشن سخت. شاید اداپشن باید از سمت دکتری به شاید به وجود بیاد، شاید باید منشی شروع کنه یواش یواش. همون حالا مشکل ما میدونید چیه سهیل؟ اینه که منشی از ما میترسن. منچز ما اومدیم جایگزینشون بکنیم و اینجاست که اشکال نداره. من الان اولویتم اینه که بهشون بفهمونیم که آقا این نیست، ما اومدیم حمایت کنیم، اشکال نداره، باید بیشتر کاری مهمتر بکنید. به نظرم باید یه کاری کنی که انقدر سافره بنفیتش زیاد بشه که اون ترسه بریزه. یعنی بعضی موقع حاضر باشی بگی آقا من $50 میدم که از این استفاده کنم، میدونی؟ یعنی اون زمانه که دیگه دکتری میاد خودش استفاده میکنه. ولی مشکل خوبی رو دست باشی. ولی من یادمه اون موقع که من ایران بودم خیلی آدما داشتن، با ما الان بانک هم، یعنی سیستم نوبتی بانک هم درست حسابی کار نمیکنه. الان میخوام ببینم فقط دکتره. نه ببین چیزی که هست اینه که ما الان چند تا ایریا مختلف داریم. میدونی نوبت دهیه، یکی مدیریت مطبه، یکی تلیمدیسنه که کلا مشاوره از راه دوره، یکی هم هومکره که اعزام کادر درمان و آزمایشگاه به منزل. الان دکتر تو هر 4 تا هستیم، هرچند یه شرکتیم تو هر 4 تا فعالیم، ولی تو هر هیته یه رقیب خیلی سنگین و حرفه‌ای داریم. فقط تهران رو کاور میدین؟ نه کل کشور. اتفاقا ما چیزی که میتونم بگم و ازش خیلی خوشحالم 30% نوبت هامون از تهرانه، بقیهش تو کل سراسر کشور پخشه. بنابراین ما تهران فرست یا تهران اون میدونی اوریج هر شهر یا شهرستان چند تا دارین؟ یعنی مثلا من اگه به یو مثلا تو کوکیلی برم سرچ کنم 2 تا میاره یا نه میاره؟ نه زیاد میاره. نه میاره. ما اتفاقا پزشکامون هم تو سراسر کشور پخشن. ما الان نزدیک 10% 9500 تا تو تهران هست، ولی که خب 1/3 اوردرامون هست به خاطر اینکه اینجا فرهنگ فرق میکنه و اداپشن ریت خیلی فرق میکنه. شهرهای دیگه ما هنوز مارکتینگ خفنی نرفتیم. هر آنچه که از دکتر تو میبینی بیشتر سمت سپلای بوده، سمت دیمند اصلا حرکت خاصی نکردیم. از سمت تبلیغات محیطی، چنانچه که ما یه مگزین داریم پشتش که چندین میلیون یونیک ویزیتور از سئو گوگل ما داریم میگیریم هر ماه. اون تبلیغات ما، ولی اونم بازم نمیتونیم تارگت کنیم فقط به تبریز، شیراز، اصفهان که سراسر کشور پخش دیگه. برای ما سپلایمون هم بر اساس ترافیکی که داریم میگیریم و تخصصی که مردم انتخاب میکنن تو شهرها، میریم تون سپلای اضافه میکنیم، میبینیم دیمند کجاست، سپلایشو مچ میکنیم که فلفل بشه به قول معروف. خب ببین من الان سرچ کردم دریافت نوبت پزشک، دکترا دومیه، پذیرش 24 هم هست، نوبت دهی پزشکی. ببین الان ما رقیبامون نوبت داتایار، پذیرش 24 پزشکیت، دکتر ساینا، اسنپ دکتر، اینا رقیبای پاقرص ما هستن. اسنپ هم تو بازیه، هر کدوم از یک روش مختلف. آره اسنپ هم اومد تو، ولی تو تلیمدیسن تو نوبت دهی هنوز ورود نکرده. توی آزمایش اعزام آزمایشگاه و کادر درمان به منزل و کلا چیز دیگه تلیمدیسن. حالا میخوام یه کاری بکنی. الان تو وی پی ان نداری دیگه نه؟ من چرا دارم وی پی ان، ولی الان رو وی پی ان نیستم. خب یه لطف میکنی کلمه دکتر رو فقط سرچ کنی؟ خب بذار من اسکرول ویندومو شیر بکنم به جای اوکی. خب میگی ببین من الان گفتی چی سرچ کنم؟ الان میبینی دیگه ویندوی گوگل منو، درسته؟ خب میگی چی سرچ کنم؟ آره کلید واژه دکتر فقط. دکتر که خیلی دیگه بگه، باید یه چیز دیگه بزنیم.
بیا پایین دکتر نوبده. ولی کلمه دکتر اصلا اتفاقا بهت بگم، و اگه استیوتون اومده گفته آقا دیگه کن دمم گرم برای دکتر آوردمتون نفر اول، ما از اینا داشتیم میگفت برای غذا آوردم، اصلا کلمه خوب کیورد خوبی نیست چون کسی که دکتر داره سرچ میکنه اینتنشنش گرفتن اون، یعنی پرسونای شما اصلا نیست، اتفاقا هزینه‌تون هم میبره بالا. آره. اینو بگم استیوتون بشنوه که فکر نکنه خیلی، چون ما اینا داشتیم، یارو میاد به ما گفت آقا من غذا رو براتون آوردم کلمه یکا، فقط هزینه کمپانی آورده بود بالا، یه دونه مشتری هم نمیگرفت. دکتر نوبت اینترنت باشه. آره خب پس دارین رقیب دارین. خیلی آره. ببین الان یه ریپورتی اومد، حالا اتفاقا میتونم بگم حالا در مورد گفتم مثلا ضعف کلا صنعت وی سی بدتر شده فلان بهمان، نقطه قوتش هم بذار بگم که let me be fair، خیلی ریپورتینگ شفافتر شده، ریپورت های خیلی خوبی میاد بیرون که الان صنعت سلامت چند تا دونه پلیر داره، تو چه سگمنتی ان، تو چه مقطعی از رشدن. آخرین رپورتی که من دیدم 158 تا دونه ای هلت ما داشتیم تو ایران 2 ماه پیش، رسما فعالیت جدی میکردن. حالا همشون جذب سرمایه کلان نکرده بودن، ولی این 5 تا که من برات اسم بردم کسایی این که پشتشون یه سرمایه قابل توجهی هست و دارن میرن جلو. مارکت بزرگیه. حالا چی میشه در آینده؟ البته من میتونم حالا چی میشه در آینده میتونم یکم جلوترشو بهت بگم. ببین مثلا الان بعد از داستان کرونا و اینا اتفاقی که الان داره میفته، چون اینجا خیلی باحاله، دیدی که مثلا شرکت قدیمی‌ها یکم عقب‌ترن، یعنی استارتاپ‌ها وای میسن اینویشن رو میکنن، پروداکت مارکت فیتو که پیدا کردن، اون وقت اون کمپانی بزرگه مثلا والمارت یهو میپیچونه مثلا مثلا یکی میاد تو ای کامرس میتره کنه با یه ایده باحال، بعد والمارت. البته خب بازی همیشه همین بوده دیگه، مگر اینکه خیلی باحال‌تر باشی. الان چیزی که من دارم نگاه میکنم این ویدیو کانفرانسینگه، یعنی مثلا بعد از این داستان کرونا مخصوصا اینی که تو با دکترت یا حالا یا شفاهی صحبت میکنی یا اپلیکیشنیه که مثلا چت باته که تو شاید بعضی اصلا راحت نباشن سری مسائلی با هم دیگه صحبت بکنن، با دکترشون صحبت بکنن، ولی الان ورژن بعدیه که من دارم میبینم بیشتر به جایی که حضوری بخوای بری دکتر رو ببینی، حداقل برای دیاگنوستیس اولش، اون که دیاگنوز بشی که مشکل چیه، یا برای اون ایبیابی اولش، دفعه اول یه تلفن کانورسیشن تلفنی با دکتر، حالا به صورت ویدیو چت یا تلفنیه یا چته، کاملا تلمدیسن دیگه، تلمدیسن تکرار میکنه. به نظر من باید بریم. ولی ببین نکته قضیه چیه شهریار؟ اتفاقا من اینو با مارتین بصیری هم که صحبت کردم خیلی حال کردم. این ماها تو جنگ استارتاپ تو ایران مخصوصا شده جنگ استارتاپ نیست، بیشتر جنگ کمپانی پرافتبل داشتنه. خیلی ما نسبت به ایده اونقدر راستش بخوای آبسس نیستیم. من الان نمیدونم شهریار شرافتی آبسسه برای اینکه مشکل بیمارا رو حل بکنه براشون، که مثلا بتونن دکتر تایم پیدا بکنن. و تا زمانی ببین همون دلیلی که سهیل علوی آبسس نبود برای سفارش آنلاین غذا و ریحون فیل شد، هر کمپانی که فاوندرش آبسس نباشن با قضیه کمپانی فیل میشه، به خاطر اینکه باید با آبسس وقتی با پرابلم باشی سایت دکتر برات مهم نیست، شاید به قول تو تلمدیسن تو دنبال یه روشی واقعا انقدر ترولی دوست داری که اون مشکل حل کنی، یه روشی براش پیدا میکنی. و به قول تو شاید آینده اصلا دیگه وبسایت و براوز کردن اینا نباشه، شاید به قول تو اگه مثلا وقتی واقعا آبسس با پرابلم باشی الان رو اون داری احتمالاً کار میکنی مثلا، یا یه شکلی به اون شکل داری کار میکنی. و به نظر من مثلا یه مقداری نگاه کردم به اینکه توی این ور دنیا چه اتفاقی داره میفته، شاید چند تا استپ شاید چند تا استپو بخوای اسکیپ بکنی اصلا، میدونی، یعنی چون ایران انقدر عقب مونده تا یه سری چیزا رو کپی بکنه، یه چند تا اون وسط، چند تا اِوولوشنی که اون وسط اتفاق افتاده رو میشه دیگه جامپ کردن روش، لیپ فراگ میکنیم. آره ببین الان من واقعا چه بخوای گفتم دیگه، ما الان توی صنعت سلامت توی ایران ای هلف فکر نمی کنم خیلی با رقیبا فاصله داشته باشیم. شاید از نظر پروداکت دیزاین بهینه نباشه، ولی از نظر سرویس دهی اتفاقا سهیل من فکر میکنم که توی ایران بیشتر میتونی سرویس بگیری. چرا؟ چون صنعت آفلاین اینجا استقبال میکنه در مقایسه تو لندن. مثلا سوال میکنم ازت، تو توی اوج کرونا میتونی زنگ بزنی بیان ازت از خونه ازت آزمایش بگیرن؟ توی کانادا اینجا من در از 3 ساعت میتونم تو ایران همیشه چیزایی بود. آره که الان تو خارج لاکچریه. احسنت. حالا اینا رو ما داریم آنلاین میکنیم. مثلا یکی بیاد خونه‌تو تمیز کنه اینجا خیلی حرفه. میدونی تو کانادا
آقا یه سوال، من روزی که سر کار حالم بد شد رفتم هتل، من یه مدتی انقدر سرم شلوغ بود خونه‌مو پس دادم، قراردادم تموم شد و وقت نکردم خونه بگیرم، مثلا هتل موندم برای 3-4 ماه تا دوباره خونه گرفتم اخیراً. ببین حالم بد شد، بچهای شرکت زنگ زدم به آزمایشگاهه، گفتن ما یکی میخوایم بریم خونه سرم وصل کنه به مدیر عاملمون. زنگ زد به شرکت دیگه که پرستاری بود، دکتر متخصص برام فرستادن، منو کاملا چکاپ کرد، یه سرم زد، فرداش سوال باورت نمیشه فوق تخصص قلب اومد تو هتلم، ازم اکو گرفت، نوار قلب گرفت، همونجا منو کاملا قلب، ریه، کبد چک کامل کرد. من بودم که آقا دستگاه اکو مگه میتونی بری تو خونه دیگه؟ این دیگه که چه اتفاقی افتاد؟ همونجا هم تو کیفش قرص مرصد برام نوشت، بهم داد، گفتم شد رفت. گفتم والا تو انگلستان ما باید 2 ماه صبر می‌کردیم یه دکتر می‌دیدیم، این که الان میاد تو خونت واقعا. و کلا هم چشاتم روی این اپل واچ نگه دار، به خاطر اینکه اولا که اپل با برنامه‌های 20 ساله و اینا میاد توی یه اینداستری بیس دیوایس، ولی الان این سری پتنت های جدید دارن انجام میدن. پتنت ها رو که میبینی قشنگ معلومه که دارن وارد یه بازی دیگه میخوان بشن، دارن سنسور نمیدونم پیدا کردن گلوکوز خونو، نمیدونم قند خونو، نمیدونم این چیزهای خونو دارن پیدا میکنن. الان سنسور اکسیژن رو گذاشتن توش و بعد یواش یواش پروفایل کاملت هست و بعدش یعنی keep an eye on them too. و برای ایرانی ها میتونه جالب باشه، میدونی حالا تا یه حد و حدودی. تو دیدی ساعت گلکسی S3 سامسونگو از طریق سنسور روی پوست فشار خونم بهت میگه دیگه. الان من واقعا باورم نمیشه وقتی اینو خوندم. ببین ما که میدونی نوار قلب میگیریم روی اینو میتونم بهت بگم آین ECG داره، منم دارم دقیقاً ECG رو میگیرم. آره خیلی خوبه. و آره حالا چیزی که من بهت میتونم بگم اینه که ما حتی دکتر حالا من دارم اجرا میکنم برنامه فعلی رو، ولی من تا 2 سال دیگه من برای خودم برنامه‌ریزی کردم و روی پردازی کردم، به خاطر اینکه بذار اینجوری بگم سوال، من تو شرکت قبلیه تو اسنپ باکس میدونی چه روزی بهترین روز من بود؟ اسنپ باکس بودی بعدش؟ روزی که من اومدم بابا شما چه آدم فروشایی هستین همتون، شما این شرکت نشد اون شرکت، اون شرکت نشد این شرکت، اصلا انگار نه حاجی اینجوری نه حاجی اینجوری نیست. ما رفتیم اونجا، شرکت 20% مارکت شیر داشت، یه سال ما ماموریت دادن، گفتم برو اینو رشدش بده، کردیمش 80%، اومدیم بیرون، تحویل دادیم اومدیم بیرون، شرکت رو سوراور کردیم، گفتیم دیگه کارم تمام شد دیگه. ولی اونجا من قشنگترین هفته‌م این بود، یه هفته به خاطر اینکه کامیسیون رو مجبور شدم افزایش بدم به 20%، اومدم گفتم هر کسی که بیشتر از 10 تا راید در هفته بره، این موقعیه که کوهورتای راننده‌های واقعی ما هر روز 5 تا راید میرفتن، گفتم بهت چوب رایگان میدم، لاستیک رایگان میدم، روغن موتور میدم بهت، چیز میدم، دیسک بریک میدم، همه رو بهت رایگان میدم. و حال کردم که پس دادم به اون کسایی که برام کار میکردن. من واقعا چه بخوای دیگه یه ذره بیخیال پول شدم. الان پول برام مهمه ولی هدف اصلیم نیست. برام مهمه که واقعا ارزش آفرینی بکنم، بگم حداقل جوانی ما پای چیزی سوزوندم و ریختم که حداقل یه کاری کردم براش. این اوضاع چرا موندی ایران شهریار؟ برای همین به همون جواب اولت که دادی. ببین آخه نه ببین جواب اول اومدم برای رشد. خب دلیلی که موندم اینه که لزوما چون سخت شده معنی نیستش که فقط ایران سخته. سوال حالا خودت بهتر میدونی، تو این رفتی و اومدی و دیدی دو طرف همزمان. آره یه سری رفاه ها هست توی شاید کشورهای دیگه، ولی همزمان هر چیزی یه هزینه‌ای داره. اگه یه رفاهی دارید، مثلا من برم لندن دوباره اونجا یه استارتاپ بزنم، یه رفاهی دارم ولی یه محدودیت دارم، یه چالش بزرگتری دارم. این یک واقعیت رو بخوام بهت بگم. دو اینکه از نظر من اگر من بتونم توی این بازار موفق بشم، بازارهای دیگه واقعا برام خیلی آسان‌تر میشن، چون اینجا انقدر ابعاد فاکتورهای خیلی زیادی داره که باید همه رو باهاش همزمان فکر کنی و هندل کنی که واقعا فکر نکنم چای از اینجا سخت‌تر باشه برای ساختن یه شرکت موفق و سودآور. اگر اینجا بتونم هر جا میتونم. برای همین من حالا اتفاقا چرا دروغ بگم، من بعد از اینکه از اسنپ اومدم بیرون، که از هولدینگشون اومدم بیرون، یه استراحت کردم و آماده بودم که برگردم اروپا یا برم سنگاپور یه دیگه کار کنم، برای مدتی کنم. گفتم آقا چپتر ایران من تموم شد، بریم بعدی. اتفاقی شد که دکتر اومد، وگرنه من اکتیولی دنبال پروژه نبودم تو ایران. داشتم جمع جور میکردم، استراحت میکردم که دیگه یه استراحت ریز بکنم، نفس بکشم، بعد بیام بیرون. چون دیگه حالا خودت
دیدی سایت چجوری با ما کار میکرد که تا 3 صبح بیدار بودیم توی هولدینگ اسنپ هم تا 3 صبح بیدار بودیم، خسته شده بودم واقعا. و اینجا اتفاقیه. دمت هم گرم. به نظر من که پروژه خیلی خوبیه دکتر چیز جذابی به نظر میرسه. به نظر من یه مقداری آدم مارکت نگاه کنه، یکم خودش هم سعی کنه ایمیجین بکنه که مارکت در آینده چجوری خواهد شد، خب خیلی کمک میکنه. ولی شهریار فکر میکنم دیگه الان دیگه دورش 1 ساعت و 20 دقیقه اینطوره داریم ما هم صحبت میکنیم، 1 ساعت و نیم داریم ما هم صحبت میکنیم. بخواد آره من اتفاقا احساس میکنم تازه مثلا توی اینترویم هنوز مثلا آره، ولی به خاطر اینکه میخوام مثلا از حوصله شنونده ها و کسی که میبینن خارج نشه، میگم حالا بحث رو ادامهش میدیم حالا دوباره توی چند تا سشن دیگه و اینا. ولی چون هنوز همچنان ما منتظریم تو یه سری آمار ارقام به ما ارائه بدی از دکتر. حالا اگه دوست داری الان بده و اگه نه که حالا یه سشن دیگه هم ست می‌کنیم دوباره راجعش بیشتر صحبت می‌کنیم. میتونیم دایجستش بکنیم مثلا دکتر چند تا پلتفرم دیگه. میتونیم یکم جدی‌تر و تکی‌تر اصلا صحبت بکنیم راجع به پلتفرم. کاملا استقبال میکنم ازش. ببین سویل، من تا آخر مرداد یک کمپین PR داریم که یه سری اعداد و ارقام میخوایم پابلش بکنیم و اون موقع میتونم کاری که بکنم اینه که با تو جلسه دوباره بذاریم اونجا همه رو بهت میگم، چون داریم سعی میکنیم همه رو ترتمیز کنیم که بتونیم کاملا خیلی کامپلکس و شفاف همه دیتا ها رو بدیم. برای همین کنم سشن بعدی بتونم دقیقاً بهت بگم. ولی چند تا بهت گفتم 9500 تا دکتر داریم، چندین میلیون ویزیتور سئو داریم برای مجلمون، تو کل کشوریم، 30% اوردرمون از تهرانه. آره میدونم. یادت توی سروام این بحث این قضیه خیلی زیاد بود که آقا شفافیت. سروام اتفاقا بنده خدا هر کاری که دوست داشت کنه که مثلا بعداً برعکسش براش تموم شد. همش دنبال شفافیت بود ولی همش به عنوان یه دستای دارک و پشت صحنه. بنده خدا هر کاری کرد که اونوری باشه اینوری شد. ولی خب پس چیز بکنیم دیگه، پس با هم یه سشن دیگه دوباره صحبت میکنیم. یه مقداری تو هم عدد مدداتو بتونی خیلی با خیلی راحت شیر بکنی. همین که اصلا چند تا پلتفرم مثلا دوست دارم به جای که بعداً یکم بشینیم با هم شفاهی هم صحبت بکنیم، پلتفرم‌ها رو کنار هم باز بکنیم، فیچراشون رو با هم نگاه بکنیم، با پلتفرم‌های اینور با هم مقایسهشون بکنیم، یه مقداری دل و رودهشون رو بریزیم بیرون ببینیم چیکار دارن میکنن. شهریار دمت گرم، خیلی حال کردم با صحبت کردم. اصلا همین که باهات هم دوباره کچاپ کردم خیلی حال داد. من واقعا دلم برات تنگ شده بود سوال. واقعا وقتی اون روز میافتم به خودم میگم که کافی استفاده نکردم از شما، ازتون یاد بگیرم. واقعا دمتون گرم که رده اول کارآفرینی دم خودت گرم. نه بابا ما همین کارا رو داشتیم اینجا می‌کردیم، اومدیم تو ایرانم بکنیم. ایران خیلی حیف شد. من خیلی دوست داشتم تو مملکت خودم میموندم این کارا رو میکردم، چون برای خیلی بالاتر بود، مسلما اپورتونتیش هم خیلی بالاتر بود، جای دست نخورده‌ای هم بود. من یادمه با شیوا سعادت داشتم صحبت میکردم. شیوا خب خیلی کمک میکرد به ما. تو هم جزء تیم شیوا بودی دیگه فکر میکنم. اول با شیوا بودم بعد رفتم با علی. خب من سر مال من خیلی دردناک بود واقعا. من یعنی فکر کنم حتی سراوام راجع به شرایط من همچین احساسی میکنه، چون من همه چی رو امضا کردم. من سهامم فروختم، امضا کردم، دست دادیم و قرار موقعی که من قرار بود مثلا لیکوید بکنم سهاممو، برای من این سوال بود که میخواید تو بانک ایران لیکوید بکنی؟ گفتم نه دیگه، من اگه سرمایه گذار خارجی دارم، برای من تو همون کانادا من میخوام پولمو لیکوید بکنم دیگه، بر نگرم اینجا در چیز باشم، درگیری فرستادن پول و اینا داشته باشم. و بعد که دلار وضعیتش اونجوری شد، برجام امضا کردم، بانک‌ها رابطه‌شون بسته شد و بعد سرمایه گذارام جا زدن، مثلا حتی روی قرارداد امضا شده، حتی ثروات حتی خیلی بدترش هم بود با من. یعنی گفت آقا من همچنان پایم لیکوید کنم پولتو، ولی دیگه با دلار 4000 تومانی که بانک گارانتی کرد. گفتم بابا چی دلار 4000 تومان؟ یعنی پولی که قرار بود من بگیرم تقسیم بر 4. میدونی یه اتفاقات اینجوری افتاده بود و منم خب یه دوره خیلی حال بدی داشتم از این. ولی مثلا شیوا بهم گفت سوال هیچ کی فکر نمی‌کردی همچین اتفاقاتی در عرض چند روز، حتی نگیم حتی چند ماه بیفته، که اینقدر مثلا یه مارکتی که مثلا بگی آقا مثلا اینقدر میارزه یا بگی اینقدر صفر میارزه. گفت واقعا هیچ کی نمیتونه. گفت الان به عقب نگاه، آره گفت به عقب نگاه میکنی میتونی خودت سرزنش بکنی بگی چه اشتباهی کردم. ولی از اون ورش تو اونوری داشت. من سهاممو نمیفروختم به خاطر اینکه فکر می‌کردم قراره بریم توی سهامی عام و بورس و نمیدونم حداقل توی نمیدونم یه
سرمایه‌های جدید داشتن برای استارتاپ‌ها داشتن به وجود می آوردن. اصلا تمام امید، من اصلا سهاممو نمیخواستم بفروشم چون فکر می‌کردم الان میریم تو بورس یا حداقل میریم تو دل دیجیکالا میره تو بورس. میدونی یعنی اصلا به این واسطه هم اصلا نمیخواستم سهاممو بفروشم. ولی الان که به عقب نگاه میکنم میگم ای بابا چه دیوونه‌ای بودم نفروختم مثلا یا دیرتر داشتم میفروختم. ولی به قول شیوا اینا رو فقط وقتی به عقب نگاه میکنی میفهمی. اون موقع هیچ وقت اینجوری به قضیه نگاه نمی‌کردی. خیلی امید داشتیم سهیل. ببین خیلی امید داشتیم. حالا من جد باید یه رازی دارم در میون بذارم. من هنوز ته دلم یه امیدی هم دارم. امید دارم که بالاخره حل میشه. امید دارم که هر کسی که مهاجرت کرده بالاخره برمیگرده. آره. اون موقع ایران چه آباده میشه. ولی امیدیه که امیدوارم اتفاق بیفته. فقط یه رویا نباشه. از ته دلم امید دارم که واقعا دوباره هر کسی که رفته با تجربه بین‌المللیش برگرده و بتونیم ایران رو برای خودمون آباد کنیم و بتونیم ایران رو به جایی برسونیم که افتخار کنیم که از کجا با چه بحران‌هایی رد شدیم و به چی تونستیم برسیم. بعد کرونا چیکار کردیم با ایران واقعا و افتخار کنیم تو استاندارد بین‌المللی که چیکار کردیم. ببین من پیرزن 90 سالم الان امید داره، چون امید واقعا اگه نباشه که دیگه مردیم و اینا. و من کاملا با حرفت موافقم. گرچه اوضاع الان خیلی درامه، یعنی من تو زندگی فکر نمی‌کردم کشور ما بتونه یعنی من فکر کنم کاری که دولت مردا کردن سخته. یعنی اگه به من و تو صحرا میدادن گفتن آقا برین توش نمیتونستیم. واقعا کاری که دارن میکنن شایانه. یعنی واقعا باید بررسی بشه که چجوری تونستی این کارا رو بکنی. ولی خب من فقط اینو میتونم بگم من بلد نیستم اینجور چیزا رو. ما همین استفاده بشیم ولی امید 100% امیدوارم. فقط بهت میارم میگم من فاز میدونی من دفعه پیشم با این بچه‌هایی که از ایران باشون صحبت میکنم، اونا خیلی پیگیر داستان ایران موندن و اینا، من استراتژی این که به خاطر اینکه کره زمین تمیز بشه هر کسی نباید خودش تنها آشغال رو زمین بریزه که استراتژی درستی هست ولی پرکتیکال نیست. اگه هر از فردا بگه آقا لطفاً کسی آشغال، مثلا همین داستان ماسک هست دیگه، هر کی اگر ماسک خودشو بزنه میدونی دیگه کرونا خوب. من اگرم میخوام به ایران واقع بینانه نیست، پرکتیکال نیست، عملگرایی نیست. من اگر واقعا میخوام ایرانم درست شه باید با یه نالج و با یه ریسورس و با یه پول گنده‌ای مثل سعید، میدونید حالا سعیدم از اون ور بنده خدا با پول و اینا وراش آورد اونجا استارتاپ بزنه کشوندنش به داستان حاشیه دیگه. ولی من اگه میخوام ایران درست کنم نمیتونم بیام اونجا استارتاپ قدم به قدم بزنم. یا من واقعا باید مثلا جدی بهت میگم شهری، مثلا من باید واقعا 2 بیلیون دلار پول بردارم بیارم ایران، یه قشنگ ورداری فاوندیشن رو درست کنی، چند تا کمپانی استارتاپ رو بندازی برن درست بکنن، کلی هم ریسورس بیاری، آدم بیاری درست کنن. اینجوری که خب معلومه چیز نوه منم تا به نوه منم برسه هنوز زیر ساختای ما مشکل داره با این سرعت که تو ایران داره پیش میره همه چی. ببین خیلی جا من فکر می‌کنم من روش پرکتیکال انتخاب کردم. من تو برنامه‌ام هست برگردم کشور رو درست کنم، ولی ریسورس I need money, I need resource, I need knowledge, I need team, I need networking. میدونی نمیخوام بیام تو ایران خودم تنها، میدونی. ببین من روزی که سارابا بودم روز اول وقتی که مثلا شرکت‌ها رو بررسی می‌کردم، حالا نمیخوام زیاد کشدار بشه چون میدونم گفتی 1 ساعت و نیم بیشتر نباشه برای ویو اینا، من اون اولا اینجوری بودم که پروداکت مارکت فیت چیه، مارکت سایز چیه، ترند چیه. میدونی الان من چی میگم بعد 5 سال سهیل؟ آره تیم. If the team is good, they'll fix it. Doesn't matter. Team اون وقت 2 product. Nothing else matters. Team product. و تیم مهم‌تره. تیم دیستریبیوشن پروداکت. موافقم. دیستریبیوشن از پروداکت هم مهم‌تره. احسنت. یعنی اینکه تو بتونی پروداکت ببین کلا اصلا یه جمله خیلی معروفی هست دیگه، میگن که first time founder خیلی obsessed با پروداکت، second time founder خیلی obsessed با دیستریبیوشن. به معنای این که تو میتونی یه پروداکت درب و داغون رو اگه خوب مارکت کنی و خوب بذاری دست مردم، پروداکت مثل مایکروسافت ویندوز میبره. میدونی یعنی دیستریبیوشن رو اگه خوب داشته باشی میتونه ببره. ولی ممکنه تو یه پروداکت خوب داشته باشی، مارکتینگ و دیستریبیوشن بعد انجام بده میبازی، ولی برعکسش صادقه. کاملا باید موافقم. ببین حالا خودت بهتر میدونی یه سری شرکت‌ها تو ایران الان تونستن بازی ساده به خودشونو ببرن تو صنعت خودشون با محصول خیلی داغون، ولی کار میکرد فانکشنال بود. خوب نبود یو ایکس ولی فانکشنال بود. کاملا باید موافقم. Good talking to you شهریار. دمت گرم، خیلی خوشحال شدم باهات حرف زدم. دوباره با هم یه سشن دیگه ست می‌کنیم بریم با هم حرف بزنیم. دمت گرم. یه دقیقه نرو واسه ما اینو استاپ بزنم.